ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكیم. سوره را به نام سوره حدید یاد میکنه. آهن میگه پشت سر بحثی از این میایه مهمترین چیزی که در کارزار یا مقابله با دشمن کار گرفته میشه مسئله آهن است و الله تبارک و تعالی در مرحله سوم مقابله با کفار مسئله آهن مقرر کرده که چه قسم جنگ یا مقابله امرای از وا شوه. از او خاطر سورت به نام سوره حدید یاد میکنه. موضوع مهم است که پشت سر آمده رایسته. این سورت هم 94م سورت است در نزول خود که قبل سوره محمد و بعد سوره زلزال نازل شده. بعد از این سورت ها اکثریتش مدنی می باشه که مشتمل بسیار به احکام می باشه. یادتان باشه در سوره های مدنی همیشه بیان احکام، یعنی آن چیزی که قابل عمل است او ذکر میشه، برخلاف سورت های مکی که در اونجا مسائل عقیدوی خیلی زیاد ذکر می شود، احکام خیلی کم بود. در سورت های مدنی مسئله عقیده کمتر ذکر میشه، چرا که اونجا حکومت اسلامی برقرار شده، مردم عقیده و ایمان خوب مستحکم کرده، عالی جنبه عملی یا درس عملی برای مسلمان ها داده میشه. البته عملی کردن احکام الله تبارک و تعالی یکی از جمله ذرایع است که اینمی مسلمان ها را دمو درجات میرسانه که الله خواسته. از همون خاطر در سورت های مدنی اکثر احکام ذکر میشه. این سورت قطع ما قبل خود در ارتباط در اونجا الله تبارک و تعالی مسئله توحید ذکر کرد با دلایل که آیا برای ما خبر بده که چیزا را شما پیدا کردی یا الله تبارک و تعالی. در اینجا الله تبارک و تعالی انفاق بیان میکنه، به استعمال کردن آیین و مصرف کردن در راه الله تا که همین عقیده توحید در بین قشر مردم منتشر شود و مردم درک بکنه این معامله را. از این معلوم میشه که نشر و اشاعت دین بدون مقابله و بدون ثبات و پایداری امکان نداره. یا است که در ما قبل الله تبارک و تعالی صفات قرآن کریم ذکر کرد. در اینجا بیان میکنه که اثر صفات قرآن کریم است که در انسان اینطور ایمان پیدا میشه که انفاق یا خرج کردن و مصرف کردن برش خیلی آسان میباشه، بلکه او را وجیبه دینی خود، بلکه یکی از جمله اجزای ضروری زندگی خود تلقی میکنه. اما طور هم است مؤمنای واقعی همیشه در تلاش ازیستند که پولشان، مالشان و قوتشان در جای مصرف شود که او بسیار مهم باشه. مثل که در اینجا الله تبارک و تعالی فضیلت همچو مردم هم بیان میکنه، خصوصا انفاقی که در موقعی که خیلی نیازمندی یا ضرورت برای انفاق باشه. در صورت اکثر موضوع مرکزی صورت تمرکز سر انفاق فی سبیل الله میکنه، چرا در مدینه منوره حکومت اسلامی قائم شده، عالی ضرورت است به تجهیز مجاهدین. از امو خاطر است که جبهه تا وقت مستحکم نباشه، وسایل نداشته باشه، نمیتونه مقابله کفار بکنه و نمیتونه امو دعوتی که پیغمبر در ذمه خود گرفته رساندن عقیده توحید الله به مخلوق الله او بدون اینمی انفاق نمیشه. امروز ما و شما خود مشاهده میکنیم که اگر انفاق نباشه حتی ما بهره خیلی کمتری از کتاب الله گرفته نمیتونیم. این برکات انفاق است که زمان انفاق صورت میگیره، نشر اشاعت دین خیلی زیاد میشه. الله تبارک و تعالی به او مردمی که واقعا در ترجمه قرآن کریم و در برقرار ساختن امی پروسه کمک ها کردن، خصوصا او مردمایی که واقعا فقط رضای الله تبارک و تعالی مطلبشان بوده، الله برشان اجر عظیم بده و این مالایشان امی رقم که به کدام نیت مصرف کرده الله او را برشان پوره کنه. دیگه این صورت تمرکزش سر مسئله انفاق است. اما در ابتدا الله تبارک و تعالی صفاتای را ذکر میکنه برای خود که او صفاتا باعث میشه که انسان همه امور خود به الله بسپاره و هیچ وقت امور پنهان انجام نده به این نیت که کسی مرا نمیبینه. از همون خاطر است عقیده وقتی در قلب انسان رسوخ یا محکم میشه در قلب انسان زمانی که با صفات الله آشنایی پیدا کنه. صفات الله را اگر کسی آشنایی پیدا کرد باز بعد از او ایمان خیلی قوی میشه، مستحکم میشه. چرا؟
مقتضای صفات الله تبارک و تعالی است که در وجود تو نیرو و قوت پیدا میشه و در هر لحظه و حالت الله تبارک و تعالی را حاضر و ناظر میدانی. کل حرکاتت یا کل اعمالت مطابق دستور الله می باشه. منظور تام رضامندی الله است. از او خاطر الله در اول مسئله صفات الله را ذکر میکنه. سبح لله ما فی السماوات والارض. پاکی بیان میکنه برای الله تبارک و تعالی. مراد از پاکی بیان کردن نسبت عقیده توحید به الله کردن است و نفی شرک. هر نوع شرک، هر نوع کفر، هر نوع نقص، عجز، احتیاج از الله تبارک و تعالی دور کردن. مثل که در قرآن کریم در مسائل سلبی، در صفات سلبی الله تبارک و تعالی به طریق اجمال چی شده؟ به طریق اجمال اشاره برش شده. زیاد تفصیل نمیکنه. خلاصه هر نوع عیب و نقص الله تبارک و تعالی از پیشش پاک است. ضرورت به کسی نداره، احتیاج به کسی نداره. از همون خاطر اینجا الله بیان میکنه که سبح لله ما فی السماوات والارض. تسبیح میگه برای الله آن چیزی که در آسمان هاست یا در زمین است. مراد از تسبیح یا تسبیح قولی است، به زبان گویان او اشاره به است که بندگان واقعی الله همو مردمی است که نسبت پاکی را به الله میکنه، اگر در زمین است اگر در آسمان است. یا مراد از تسبیح تسبیح حالی است، حالتشان تقاضای از این داره که نسبت پاکی را به الله تبارک و تعالی میکنه. در این صورت باز کل مخلوقات و کائنات در داخل است. همه چیز تسبیح الله را میگه. چرا در قانون تکوینی الله تبارک و تعالی همه چیز تابع و تسلیم الله تبارک و تعالی است و همین زبان حالشان است. اگر باران فضا باران میباره، اگر ابر باران آب میورداره، اگر بادها او را میچلانه، اگر آفتاب میبره، اگر محتاب میبره، اگر شب و روز تغییر میخوره، اگر آفتاب و محتاب در مدار خود دور میخوره، اگر آسمان به می حالت قایم استاده است، اگر زمین اینمی قسم فواید خود داده است، کلش در حقیقت نسبت پاکی را به الله تبارک و تعالی میکنه. چرا که محکوم فرمان الله تبارک و تعالی است و از او سرپیچی نمیکنه. این دعوا شد که تسبیح میگه پاکی میگه آن چیزی که در آسمان ها و زمین است. این دلیلی شد. و هو العزیز الحکیم. الله زبردست ذات است، هر ارادش نافذ شونده است. این دلیل است. یعنی الله عزیز است همه عالم، چون که او عزتمند ذات است و به تربیت ضرورت داره مخلوق و او ذات عزتمند است. مخلوق احتیاج الله تبارک و تعالی است. از او خاطر تسبیح الله را میگه. یعنی وقتی که میفهمه که ما محتاج الله تبارک و تعالی هستیم، ذاتی که زبردست است که هر ارادش نافذ میشه و اگر چیزی بر ما میده کسی مانع شده نمیتونه، او الله تبارک و تعالی است. از او خاطر نسبت پاکی را به الله میکنه. یکی حکیم است، یعنی حکمت والاست. الله تبارک و تعالی تمام تقسیمات چیزها را به یک سلسله حکمت آمیز به مردم میده. یا در دنیا که هر حالت پیدا میشه برای انسان، حالت خوشی یا حالت غم، این به حکمت است. یعنی الله تبارک و تعالی دیام حکمتای گذاشته. از او خاطر هر فرد از افراد مخلوق الله تسبیح گویان الله تبارک و تعالی است. آلی دیگه صفتش میگه له ملک السماوات والارض. انسان به او ذات احتیاجی را میکنه و حاجت خدا پیش میکنه که واقعا اختیارات آسمان ها و زمین خزاناتش پیش از او باشه. از او خاطر در اینجا بیان ملکیت الله تبارک و تعالی است. مراد از ملک در اینجا، مراد از ملک اینجا نفاذ حکمش است که حکم الله در هر جای نافذ میشه، کسی دمیرایش گرفته نمیتونه، هم در زمین هم در آسمان. له ملک السماوات، خاص در اختیار الله است پادشاهی آسمان ها و زمین. یعنی همه اختیارات پیش الله تبارک و تعالی، پیش الله تبارک و تعالی است. تغییرات، تبدلات، انقلاب، تمام حالاتی که در دنیا رو نما میشه به الله تبارک و تعالی تعلق داره. پس برخلاف او تصورات و عقایدی که مردم داره که بعضی حصه های زمین در پیش مردم است یا بعضی کائنات الله تبارک و تعالی در اختیار فلان است. شمس تبریز میگه آفتاب در زیر فرمانش بودی. کلش گپای غلط و واهیات است، در دینی گپا وجود نداره. یحیی و یمیت، عالی از نمونه امی ملکت یا اختیار خدا بر ما ذکر میکنه. یحیی زنده میکنه و یمیت میمیرانه. بعضی را زنده میکنه و بعضی را میمیرانه. هیچ کسی خوش نداره مرگ سرش بیا، میگه دائم باید زنده باشم. یا زنده کی میکنه هر کس خوش داره. کسی اولاد نداره میگه اولاد پیدا شوه، کسی بچه نداره میگه بچه پیدا شوه، کسی
منع میکنه که اولاد نباشه، لیکن الله پیدا میکنه. این همه نظام در اختیار الله تبارک و تعالی است. و هو علی کل شیء قدیر. خلاصه سخن است که الله سر هر چیز قدرت داره، همه قدرت ها در پیش الله تبارک و تعالی است و الله قادر مطلق سر کلگی غالب است. هو الاول والآخر والظاهر والباطن. الله اول است، آخر است، ظاهر است، باطن است. تشریح آیت در یکی از احادیث مسلم رحمت الله علیه در اثناء دعا آمده. چیست؟ یا الله، یا اللهم انت الاول لیس قبلک شیء. تو اول هستی، پیش از تو دیگه چیز نیست. والآخر انت الاخر، تو آخر هستی. انت الاخر، تو آخر هستی. لیس بعدک شیء فلیس بعدک شیء. پس از تو دیگه چیز نیست. اللهم انت الظاهر، تو ظاهر هستی یا الله. فلیس فوقک شیء. اللهم انت الباطن فلیس دونک شیء. در دعا امیر رقم آمده، امید تشریح شده که مراد از اول پیش از همه هستی، از تو پیش چیزی نبوده. چرا؟ وجود الله، ذات الله است. زمانه در حق الله تصور نمیشه که ما زمان قائل باشیم و بگوییم که اول کدام در اول زمانه کدام چیز بوده. الله بوده، مخلوق نبوده. الله تبارک و تعالی مخلوق پیدا کرده. والآخر آخر است، یعنی تو هستی الله تبارک و تعالی، بعد از تو چیزی دیگری نیست. زمانه وجود نداره. چرا؟ در حق الله تبارک و تعالی تصور مخلوقیت و محدودیت نمیشه که یک چیزی محدود باشه که اول و چیست انتها داشته باشه، آغاز و انتها داشته باشه، یا اول و آخر. از همون خاطر الله تبارک و تعالی وجودش از ذاتش است، زمانه در حقش متصور نیست. اول و آخر الله است، یعنی بعد از اینکه دنیا فنا هم میشه تنها الله است. و الظاهر، الله ظاهر است. مراد از ظاهر فلیس فوقک شیء، غالب است، سر همه چیز غلبه از الله تبارک و تعالی است. کل مخلوقات تحت فرمان و تدبیر الله قرار داره. یا مراد از ظاهر اینجا ظاهر هستی، یعنی خیلی آشکار هستی. دلایل صفتای تو، یعنی نشانه های صفتای تو وقتی در عالم دیده میشه، از کل چیز که در تو خیلی نمایان میشه. واقعا انسان که در وجود خود فکر بکنه، در ماحول خود فکر بکنه، الله را میشناسه. چرا؟ آثار صفتای الله تبارک و تعالی در وجود در خارج دیده میشه. از او خاطر الله تبارک و تعالی خیلی ظاهر هم است. والباطن، الله باطن است. مراد از باطن لیس دونک شیء، یعنی تو باطن هستی، ذات و کنه تو را کسی معلوم کرده نمیتونه که چطور بگویه. مثل که در ذوات مخلوقات انسان تصور میکنه چی چیز است، از چی چیز جور شده. انسان از مثلا از باد و خاک و آب و آتش ترکیب یافته و بعد از الله تبارک و تعالی چه قسم ترکیب داده شه. در مختلف آیاتای قرآن کریم این موضوع ذکر شده. اما در مورد الله تبارک و تعالی، در مورد ذاتش گاهی تفکر نمیشه، تصور نمیشه، کسی گفته نمیتونه الله این رقم است. یا مراد از باطن، الله اونطور ذاتی است که در همه جایی که خیلی پنهان باشه علم الله تبارک و تعالی در او میرسه. این آیات ها، این صفت های الله تبارک و تعالی است و عجیب صفت است. در انسان ما نمیتونیم که دو صفت متضاد پیدا کرده بتانیم، یعنی ام اول باشه ام آخر باشه. کسی اول از آخر شده نمیتونه، آخر از اول شده نمیتونه. کسی ظاهر از باطن شده نمیتونه، باطن از ظاهر شده نمیتونه. اما در شان الله تبارک و تعالی تصورا غلط است. چرا؟ انسان محدود است، انسان به زمانه احتیاج داره، انسان به افعال ضرورت داره، انسان به ترکیب عنصری ضرورت داره. الله از این فوق است، هیچگاه در تصور انسان محدودیت نمیه. از همون خاطر است موجود بودن صفات متضاد در شان الله تبارک و تعالی این امر نایاب و عجیب نیست. هیچ وقت انسان تصور نکنه الله را سری خود قیاس کنه و آن چیزی که به خودش دیده نمیشه یا لیاقت نداره میگه که والا در الله تبارک و تعالی می پیدا نمیشه. چرا؟ الله ذات غیر محدود است، غیر منتهی است. الله سری همه چیز غالب است. این چیست؟ صفتای الله تبارک و تعالی است. تاسف در اینجاست که یکی از جمله مفتیای بی علم دمی رادیوها این صفتا را برای پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر میکرد که تو اول هستی و تو آخر هستی، تو ظاهر هستی و تو باطن هستی. تعجب در اینجاست، چی ضرورت است به پیغمبر امو صفتا را ما میکنیم که الله برش ثابت کرده، از او که صفتای بالا را ما نمی کنیم. یکی از جمله راه های خطا شدن انسان در عقیده همیست که ابلیس لعین اینمی کوشش داره که ما در مورد
مخلوقات الله از افراط یا غل و کار بگیریم، زیاده روی بکنیم، پیغمبر از مرتبه پیغمبریش بالا تصور کنیم، ملک از مرتبه ملکیتش بالا تصور کنیم، ولی از مرتبه ولایتش بالا تصور کنیم. امروز فرقه های گمراه اما فقط یا تفرید میکنن یا افراط، یا زیاده روی میکنن یا در حق کسی نقصان قائل هستند. نصارام در این مرض گرفتار بود، یهود هم گرفتار بود. این امت پیغمبر علیه السلام نظر به گفته خودی پیغمبر علیه السلام که او میگه ستتبعون سنن من کان قبلکم، شما خامخا تابعداری طریقه های پیشین نمیکنی، امو حالاتی را که او مردم اختیار کرده بود شما هم اختیار میکنی و امروز در امت امو طور مردم پیدا میشه. پیغمبر علیه السلام چی ضرورت داره که برش بگویی که چی کل جهان بروی ازی پیدا شده؟ نه، اما صفتی را که قرآن برش بیان میکنه، او صفات واقعا شخصیت پیغمبر آنقدر ممتاز گردانیده که هیچ کس به درجه از او رسیدگی نمیتونه. باز ضرورت به چیست که حال پیغمبر نعوذ بالله الله جور کنیم، مرتبه الوهیت برش بدیم، یا به ولی مرتبه یا صفات الوهیت برش ثابت بکنیم. اینی بدبختی است. شریعت یا تابعداری دین عبارت از چی است؟ در محدودیت قرار گرفتن. کدام اندازه را که الله برات مقرر کرده امو اندازه را باید تو اختیار بکنی، از اون نه پای او طرف میمانی نه این طرف میمانی. این میره میگه بندگی میره میگه که امو محدودیت یا چوکاتی که الله برات ساخته در امو تو قدم بزنی، از او زیاده روی نکنی. ولی با تاسف اینی طور حالت هاست، از رادیو و از تلویزیونی گپا را بیان میکنه، پخش میکنن و مردم هم خوش است. مردم چرا خوش است؟ وی صفت پیغمبر صلی الله علیه وسلم کرد. صفت پیغمبر به او اندازه نمیکنه، خود میگه لا تطرونی کما اطرت النصارى، مرا به مثل که نصارا در حق عیسی علیه السلام مبالغه کردن، مرا در حق موتور مبالغه نکنی. اویره وقتی گفت که اوجا در ترانه خانیش میگفت در بین ما پیغمبری هسته که سبا را میدانه، یعنی غیب میدانه. پیغمبر علیه السلام گفتی طور نگوی، ما غیب نمیدانم. از امو خاطر است که در قرآن تاکیدات سری از این مسئله شده، قل انما انا بشر مثلکم، من مثل شما آره بشر هستم، امتیازی ما فقط در یک چیز است، سر ما وحی کرده میشه، من انسانی معصوم هستم، مرا الله انتخاب کرده برای رهبریت. دیگه صفاتای الوهیت در مخ وجود نداره که عالم الغیب باشم، متصرف باشم، قدرت کامل داشته باشم، هر کس نجات داده بتانم، شفا داده بتانم. این امور دم دیدن نمیشه. این بسیار دلایل قوی است در قرآن در مورد پیغمبر علیه السلام. وقتی پیغمبر که شخصیت ممتاز است در کل بشریت، او نمیتونه که به این صفاتها متصف شود. آیا کسی دیگری میتونه که به این صفاتها متصف شود؟ لیکن این بدبختا همینطور میکنه. مردم از کدام ناحیه از دین اغوا میکنه و گمراه میکنه. به لباس دین مردم نعوذ بالله عقیدهش چی گمراه کردن، عقیدهش خطا کردن. اینی را میگه. این همینطور طایفه ها همیشه دین خراب میکنه، اما حدودی را که الله گذاشته او حدود مراعات نمیکنه، او پلوانا را خراب میکنه و حدود نادیده میگیره پیش میره. نه، این صفاتای الله است و الله اینمی صفاتا را داراست، به مخلوق صفاتا نیست. و هو بكل شيء علیم، الله تبارک و تعالی بالای تمام چیزا علم داره. پس هر چیز در ساحه علم الله قرار داره. اگر او انسان است، اگر غیر انسان است، کلش در محدودی علم الله قرار داره. به هر کس مطابق حالتش، مصلحتش الله برش راهنمایی کرده و برش طریق زندگیش تعیین کرده. هو الذی، پروردگار ذاتی است، خلق السماوات والارض، پیدا کرده آسمان ها و زمین فی 6 ایام، در 6 روز. در 6 روزی که در 6 روزی مطابق روزای فعلی، یعنی در این قدر اندازه. چرا در او وقتا روزا نبوده؟ یا مراد از روزای قیامت است که هر روزش 1000 سال است. الله قادر مطلق است، در آن واحد اما چیزا پیدا میکنه. اما الله تبارک و تعالی تعلیم داد به بندگان خود که بنده ها کارایتان این قسم به تدریج پیش میبره. کارای شما دفعی نیست، زندگیتان تدریجی است. مثل که خودتان از مادر تولد میشه، مراحل مختلف تیر میکنه تا که در سن پیری میرسه، با تدریج میرسه. کسی از اول پیر تولد نمیشه و خود پیر جور میتونه. از همین خاطر است تمام ارتقای علمی انسان یا ترقی در امور مادیشان مکمل تعلق به تدریج داره. دفعی یا یک کار کرده نمیتونه، همیشه با تدریج ضرورت داره. و این برای ما تعلیم شد که نمی رقم پیش میره، گام فراتر نمانه. ثم استوى على العرش، بعد از او برابر شد الله تبارک و تعالی بالای عرش. عرش که مخلوق بزرگ الله است.
مخلوق بزرگ الله که همه آسمان ها و زمین احاطه کرده. چرا در حدیث صحیح ثابت است که زمین و آسمان در مقابل کرسی به مثل حلقه انگشتری است که در یک بیابان بیفته و خود کرسی در مقابل عرش الله تبارک و تعالی به مثل اونمو حلقه انگشتری است که در یک بیابان باشه. پس آل شما تصور کنید که عرش کدام مخلوق الله است و چقدر بزرگ است. خو الله محیط ام عرش است، الله چیست غالب سر عرش است، او مخلوق الله تبارک و تعالی است. یعلم ما یلج فی الارض، الله میدانه آن چیزی که داخل میشه در زمین. در زمین که داخل میشه دانه را شما میپرتی یا مرده را دفن میکنی. و ما یخرج من، آن چیزی که از زمین میبراید، هر چیزی که هست از این زمین اگر کدام گیاه سر میزنه. و ما ینزل من السماء، آن چیزی که پایین میشه از طرف بالا، باران یا رحمتای الله یا رزق الله که تقسیم میشه از بالا، یا ملائک پایین میه. و ما یعرج فی، آن چیزی که بالا میشه در این آسمان، عمل انسان که بالا میشه، یا است که چیسته درودایی که انسان میگه، عقیده انسان. و ما یعرج فیها، ملائک بالا میشه. کل چیزا را الله میدانه، هیچ چیز بدونی چی نیسته. از این معلوم میشه که همه چیز به علم الله تبارک و تعالی تعلق داره و همه چیز زیر یک نظم روان است. و هو معکم اینما کنتم، با وصفی که الله سر عرش است لیکن امروی شماست هر جایی که شما هستی. اینجا معکم معنای اینه که ذات الله قطع شماست، یعنی به اعتبار علم و قدرت الله امروی شماست. از علم الله بیرون نیستی، از قدرت الله بیرون نیستی. بعضی مردما انتقاد داره، میگه شما میگی که در صفات الله تاویل نمیشه، اینجا چی میکنه شما؟ خودتان میگی که معکوم به اعتبار ذات نمیگیری، میگی به اعتبار علم و قدرت است. از همون خاطر وقتی که اینجا تاویل کرده شما معول هستی. خود اهل سنت و الجماعت میتراشه با سری ماتریدیا و اشعریا چی تاخت و تاس کرده رویسته، میگی که وا تاویلیستن و تاویل در صفات الله میکنه. او دیگه صفات ها را شما مثل استوا علی العرش میگی که صفت به الله ثابت است. عقیده اهل سنت و الجماعت و منهج و روش سلف امیسته که صفت به الله ثابت کو و بعد از او را معطل نکو، او را تشبیه نده، دو تحریف نکو، دو تاویل نکو. کسی که تاویل میکنه این مطابق عقیده اهل سنت نیسته که با تاسف امروز مؤولین خیلی زیاد است، تالی را نمیدانندم، امی عقیده را مطالعه نمیکنن. دیگه اینجا و سوال پیش میکنه که نه شما هم تاویل میکنه. ما میگیم این تاویل نیست. در لغت عربی و هو معکم وقتی که طور گفته میشه مراد از پیش معنای ظاهری از این میسته که من امرای شما هستم، مثل که ما و شما یکی دیگه. برو من قطعت هستم. تو قطمه کجاستی؟ در جایی که خواب میکنم، استراحت میکنم، سفر میکنم، تو قطمه هستی؟ منظوری تیسته که در کمکی تو هستم، مقتی تو هستم، پرداری هستم، در هر موقعی که گپ پیدا میشم امرای هستم. این تقاضای یک جا بودنی ذات نمیکنه. از این خاطر ضرورت به تاویل نیست. اینجا تاویل نشده. یک، اگر این را تاویل میگی این تاویل سلف است. سلف امیره گفته که مراد از معکم امرای چیسته؟ علم و قدرت. او این امیره که وقتی سلفی را تاویل کرده این تاویل محمود است، تاویل مذموم نیست که ما از جان خود کرده باشم. از جان خود نکردیم. در حقیقت تاویل خو گردانیدن معنای ظاهر است به سوی غیر ظاهر. او اینجا معکم معنای ظاهرش اینمی معنا را داره که به علم و قدرت امروی توسته. پس الله سر عرش است، با وصفی که سر عرش است. مثل که احمد ابن حنبل رحمت الله علیه را پرسان کردن، گفت بله الله سر عرش است، خب معکم هم امروی شماست به علم و قدرت خود. از او خاطر این عقیده ماست که الله سر عرش است. اینطور نه که عرش مکان برای از او بداریم، نه. عرش معنایش معلوم است، استوا معلوم است، لیکن کیفیتش بر ما مجهول است، چه رقم است بس الله تبارک و تعالی خود میدانه. او امر امام است. اینما کنتم، هر جایی که شما هستی، والله بما تعملون بصیر، الله تبارک و تعالی به آن چیزی که شما انجام میده بصیرون بیناست. اگر کاری خوب میکنی بد میکنی الله مکمل میبینه. له ملک السماوات، در اختیار الله است پادشاهی آسمان ها، والارض، از زمین. و الی الله، خاص بسوی الله تبارک و تعالی ترجع الامور، تمام امور بازگردانیده میشه. پس الله این صفات را ذکر میکنه. خالق الله شد، مدبر الله شد، حی زنده کننده مرده کننده الله تبارک و تعالی شد، اول آخر ظاهر باطن سر کل چیز علم محیط از الله شد، قدرت کامل از الله شد. او باز رجوع امام بسوی الله تبارک و تعالی است، کلش الله. یولج اللیل فی النهار، داخل میکنه شب در روز، یعنی ساعتهای روز دراز میکنه، مثل که آلی شروع شده شب ساعتهایش کم میکنه. یا این مانا که داخل میکنه، چی مانا؟
شب در روز، تاریکی شب از بین میبره، روز روشن نمایان میشه. و یولج النهار فی اللیل، داخل میکنه روز در شب، ساعتهای روز در شب داخل میکنه، ساعتهای روز در شب میده که شب دراز میشه مثل زمستان واری، یا است که روشنی روز میگیره داخل در تاریکی شب میکنه. و هو علیم بذات الصدور، الله عالم است به صاحبان سینه، الله از پیشش عالم است. پس وقتی اینطور الله است، آمنو بالله، ایمان بیاره به الله تبارک و تعالی، امو اللهی که اینمی صفتا را داره. هر کس قابلیت زیرا نداره که آدم او را معبود پنداره و بر ازو عقیده بکنه. آمنو بالله، ایمان بیاره به امو اللهی که صفاتش ذکر شد، و رسولی عقیده بکنه و پیغمبر ازو. آلی پیغمبر به این خاطر آمده که تشریح میکنه برای شما همی دستورات الله را، از همون خاطر همه چیزا تعلق به این داره که پیغمبر چی رقم انجام داده، چی رقم عمل کرده، ما همون قسم بکنیم. و انفقوا مما جعلکم، آلی ترغیب به انفاق میده. چرا؟ امی عقیده توحید که توسط صفات الله در اینجا بیان شد، این به نشر اشاعت ضرورت داره. نشر اشاعت بدون انفاق نمیشه. انفاق پیش از پیش ایمان به الله و رسول تقاضا داره که ایمانت به الله بیا که همه چیز از الله است، ملکیت از الله است. مرا که مالک مجازی گشتانده، خب باید یک چیزی مصرف بکنم. و ایمان به رسول، باور بکنی که رسول تو را دعوت به جهاد میده، باید همینطور بر چفک استاد باشی، زیر قمنده. و انفقوا مما جعلکم، خرج کنی از آن چیزی که از بعضی آن چیزی که جعلکم گردانیده شما را مستخلفین، ای خلیفه تصرف کننده در مالا، الله ما را تصرف کردن در مالا را نصیب کرده. اینجا مستخلف مانا استخلاف الله است. استخلاف الله چی مانا؟ برای ما توانایی و قدرت تصرف کردن در مالا را الله داده، اجازه داده که این مال شما تصرف کنی. هر رقم که شما استعمال میکنی، استفاده میکنی، که الله براتان امر استفاده را داره، آلی مطابق حکم الله باید آلی مصرف کنی مالا. چرا؟ وگرنه شما هیچ چیز نداشتی، الله براتان داده. هر چیزی که است از ناحیه الله است. یک ترجمه. دوم، خرج کنی، انفقوا عام است، زکات است، اگر صدقات است، کلگی را شامل بشه. مما، از بعضی آن چیزی که الله کلی مال از شما طلب نداره، جعلکم که گردانیده شما را مستخلفین، شما را نایب جانشین از مردمای سابقه، یعنی پدرایتان وفات کرده، در ملکت در شما تعلق داده، انتقال داده، اینمی قسم نسل به نسل. پس شما انفاق بکنی. خب میفهمی که این مثلی که از پدر به ما مانده بود، از ما در اولاد میمانه. آلی از همین مال خو یک چیزی برای خود توشه جور کو، مصرف خوب کو. فالذین آمنو، پس کسانی که ایمان آورده، منکم، از جمع شما، ای مومنا. فالذین آمنو منکم، مومن آمسته باز میگه فالذین آمنو، کسایی که واقعا ریشه گرفته، مستحکم شده ایمان از جمع شما. آلی ایمانش ثمره میده، ایتو نیسته. این یل وقتی ثمره میده که ریشه اونجا محکم شوه و خواب تنش کلان شوه، شاخ بکشه، او وقت باز میوه میده. این میره میگه که وقتی عقیده در قلب محکم شوه، بعد از او انفاق سر آدم آسان میشه. چرا؟ یکی خو یقین میکنه که اول و آخر الله است، همه چیز از الله است. دوم میگه که از پیش ما میمانه و این در حقیقت ملکیت الله تبارک و تعالی است، به دستوری از او باید ما مصرف بکنم. قرآن چقدر ترغیب میده. اول ترغیبش چیست؟ که فالذین آمنو منکم، کسانی که ای مؤمن است از شما، کسی که ایمان داره انفاق سرش خیلی آسان است. اول سبب برای انفاق ایمان است. کسی که ایمان داره، باور داره، مصرف سرش خیلی آسان میاد. چرا؟ این به مقتضای ایمان مصرف میکنه، هیچ چیزی دیگر در نظر نمیگیره. کسی مدح ازیر میکنه یا نمیکنه، کسی خوش میشه نمیشه، کسی تشکری میکنه نمیکنه، منظوری ازی فقط و فقط چی است؟ ایمانش تقاضا کرده که مصرف بکنه. و انفقوا، خرج میکنه، لهم اجر کبیر، به اینطور مردم ها اجر خیلی بزرگ است. خیلی بزرگ. چقدر بزرگ؟ به الله معلوم. و ما لکم، چی شده شما را، این ترغیب، چی شده شما را، لا تؤمنون بالله، که ایمان به الله تبارک و تعالی نداره. او الرسول یدعوکم، پیغمبر شما را دعوت میده، لتؤمنو، به خاطر که شما ایمان بیاره. پیغمبر روز و شب دمی تلاش است. این دو مطلب داره. یک مطلب امو منافقینی که در او ساحات وجود داره، چی شده شما را که پیغمبر شما را دعوت به ایمانی واقعی و مخلصانه میکنه، لیکن شما نمیپذیری. با وصفی که از دهن مبارکی پیغمبر سخن میشنه، باز نمیپذیری. ای بسیار بدبختی است، کلان جفاست.
که از دهن مبارک پیغمبر دعوت ایمان برات داده میشه و تو نمیپذیری. دوم، این خطاب برای مؤمن است، برشان میگه و ما لکم لا تؤمنون بالله. و خو مؤمن بودن. الله میگه چرا شما به تقاضای ایمان عمل نمیکنی؟ اینجا تؤمنون بالله، باز شما چرا به مقتضای ایمان عمل نمیکنی؟ چرا که ایمان به الله تقاضای اینمی عملی کردن دستورات الله را داره. تو که مؤمن شدی آلی دستورات الله را باید بپذیری. تقاضای ایمان اینمیسته. و کدام است؟ انفاق درای الله. امروز ضرورت خیلی زیاد برای مسلمان ها وجود داره که مرکزای دین خود تقویت ببخشه. در اونمو مرکزا جوانای خود جمع بکنه. الحمدلله، الله برکت بده. شما طبقی ذکور خود تعالی را نخواد همچو حلقه های داشته باشه که شما چند نفر درس بگید یک جای، نخواد یک حلقه هم داشته باشه. لیکن خواهرایم الحمدلله در چند جای حلقات درس داره و روز به روز تلاش دارن که حلقه دیگر در هر جای فعال بکنه و همین عقیده توحید الله را به مردم برسانه. عالی حلقه ها به فعال ساختن از این نیازمندی است، ضرورت است. ما و تو که قطش کمک نشیم در اول، قطش همکار نشیم، این حلقه ها فعال نمیشه. الحمدلله حرکتی است که توسط خواهرای مبارز ما شروع شده. الله در حرکتشان برکت پرته، توفیق زیاده برشان نصیب بکنه. خب بله، نیازمندی به ما داره. چی رقم نیازمندی؟ تقویت بخشیدن امو مرکز، جای برش پیدا کردن. ما و شما خیلی زیاد داریم. بلدنگی 7 طبقه و 6 طبقه داریم، از کل طبقاتش کرا میگیریم. بیاییم تاکویش وقف بکنیم برای راه الله. و یکی از برادرای و خواهرها را وظیفه بدیم که بیادرم از دستم نمیشه، ما این قدر علم ندارم، خود تو داری جای از ما، لیکن درس از تو. بیایم مشترکاً خدمت دین الله را بکنیم. اگر ما همین کار را بکنیم در هر منطقه، در 1 کیلومتری و 2 کیلومتری ما همینطور حلقه های درس داشته باشیم، یک خواهر امام بی علم باقی نمیمانه. کلگی با قرآن آشنا میشه، با عقیده آشنا میشه. شرط است که کم اقدام شوه. امروز همین سرمایه‌دارای ما که بلدنگا داره، به میلیون ها روپیه یا کرایه میگیره، چقدرش در راه الله مصرف میکنه؟ بگوی. با جز از اینکه کدام کاری را به نام دین او را برای خودنمایی و شهرت طلبی و سمعت دیگه دیده نمیشه. از او خاطر این نیازمندی خیلی زیاد است. قرآن از همین خاطر ترغیب میده، میگه چی شده شما را که شما ایمان به الله نداره؟ یعنی تقاضای ایمان به الله را میکنه که شما باید مصرف کنی. چرا؟ والرسول یدعوکم، پیغمبر شما را دعوت میده لتؤمنوا بربکم، که شما ایمان بیاری به او ذاتی که مالک و متصرف شما است. کلمه رب چرا آورده؟ اشاره میکنه ای بنده، تو که در کدام مقام و مرتبه قرار داری، تربیت الله است. اگر مال پیشیت است، اگر علم پیشیت است، اگر قوت و توانایی پیشیت است، مالک و متصرفش الله است. در این مرتبه تو را الله رسانده. که الله رسانده، تقاضای ایمان امیست که تو باید مصرف هم بکنی، از علمت، از قوتت، از مالت. و قد اخذ میثاقکم، دیگه عامل هم موجود است، دیگه باعث هم موجود است که ما باید مصرف بکنیم. و قد اخذ میثاقکم، گرفت الله و پیمان محکم از شما عهدم گرفته. ان کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستی. تقاضای ایمان خیلی نمیسته. چرا؟ با مجرد اقرار کردن کلمه توحید تو اقرار کردی که یا الله این عقیده را پذیرفتم و ما دیگه دعوت دادنی نمی عقیده است، مؤمن نمی وظیفهش است. قرآن برای ما میگه مؤمن زندگی ساکن نداره، جامد نداره. مؤمن زندگیش در حرکت است، یک لحظه آرام نمیشینه. در روزی که عقیده در قلبش آمده، باز آرام نشستن سری قطعا درست نیسته، سرش نادرست است. آلی باید حرکت بکنه، امی عقیده را گسترش بده، به هر وجه که میتونه این عقیده را منتشر بسازه، به مو قدر مقدار باید تلاش بکنه. آلی شما بگوی که الله تبارک و تعالی از ما چی تقاضا میکنه؟ اینجا ان کنتم مؤمنین، اگر منافقین باشه باز این در حال خود است. ان کنتم مؤمنین، اگر واقعا شما مؤمن باشه، منافقین اگر واقعا ایمانی مخلصانه، ایمانی واقعی را میاره، دیگه شما چی بکنه؟ تعهد و پیمانه به الله بسته، در ظاهر امور شما مخلص بسازه، در قلبم جا بده و انفاق در راه الله بکنه. اگر نیک مراد مؤمنا باشه، این به معنای از است. چرا انفاق بکنه؟ از کنتم مؤمنین، به خاطر که شما مؤمن هستی، ایمان تقاضا میکنه. هو الذی، الله ذاتی است، ينزل على عبده آیات بینات، یکی بار بار روان میکنه به تدریج بالای بنده خود
اشاره میکنه که محمد رسول الله محتاج الله است، همه تلاش و محنتش نشانه بندگیش است. از همون خاطر پیغمبرم به خاطر از اینکه بندگیش کامل شوه امی محنت میکنه، تلاش میکنه برای گسترش عقیده. تو هم وقتی پیغمبری تلاش میکنه تو خوب طریق اولا، در حالی که او الله مرتبه و مقام زیاد داده او تو مرتبه مقام نداری، کسب میتونی توسط تلاشت. از او خاطر الله میگه هو الذی، الله ذاتی است، ینزل که به تدریج روان میکنه علی عبده بالای بندی خود آیات بینات، احکامی که واضح واضح است، مطالبش یا دلایل توحید الله که بسیار واضح است. چرا روان میکنه؟ لیخرجکم من الظلمات الى النور، که بکشه شما را من الظلمات، از انواع تاریکی ها. تاریکی جهالت است، کفر است، شرک است، بدعت است، رسم و رواج است، خواهشات متنوع و متفرق است، بخل است، کلی امی امراض. قرآن مقصد و هدفش اینمیسته که پیغمبر روان کرده با کتاب، این کتاب باید اینمی رقم عمل بکنه، یعنی تاثیر باید داشته باشه. ما از قرآن چی فایده ها گرفتیم؟ ما از قرآن کتاب ثواب جور کردیم، کتاب مردا دیگه چیز نیست. او حالا کی به این خاطر آمده که انواع تاریکی ها زدوده شود، از بین بره، قایم مقامش روشنی شود. شما را بکشه من الظلمات، از تاریکی ها الی النور، به سوی روشنی. در روشنی مراد از روشنی علم است، روشنی توحید الله است، روشنی سنت رسول الله است، روشنی عدالت و عقل است. اینمی چیزا انفاق فی سبیل الله است که بخل نمیکنی، مردم دیگر در مقابلش کینه‌توزی نمیکنی. اینی صفات محمود الله توسط قرآن در قلب تو پیدا میکنه و قرآن به این خاطر آمده. چقدر خوب است. معلوم شد که اصل مقصد قرآن از بین بردن ظلمات است، تاریکی ها از بین برده شود، نور جا بجا شود. اول مصداق ظلمت جهل است و از نور علم است. دومش ظلمت کفر است، از نور ایمان است، توحید است. خب ما در اردوش گام برداشتیم، بر اردوش خدمت کردیم تالی را. او دیگه گپاخ یک کمی در مرحله پسانتر می آید که ما مبارزه با بدعت بکنیم، مبارزه با بخل بکنیم، مبارزه با خیانتا بکنیم. او مبارزه خود در مرحله سوم و چهارم و پنجم قرار داره. آیا در مرحله اول که کدام مبارزه از ما مطالبه شده او را ما کردیم؟ یقینا خدمت برای توحید و ایمان کردیم، خدمت برای گسترش علم در جامعه خود کردیم. کلا قطعا، بله، برای فنون حاصل کردن. این دیگه علومی که مردم یاد میگیره، این علم نیستی، فن است. فنون یاد میگیره. علم کتاب الله و سنت رسول الله است. در این مورد چقدر تلاش کردیم که واقعا امی علم گسترش پیدا بکنه. آیات قرآن ما و شما را بیدار میسازه که جامعه ما چقدر نیازمند اینمی فعالیت است. ما چه رقم میتونیم. مردم نگویا ولی ما مدرسه را چلانده نمیتونیم. یک مدرسه که 10 نفر طالب دیره میکنی چه مصارف میاد؟ نه، خدا نترسانی، شیطان است که در پیش روی ما استاد میشه. شما باور به الله بکنی. اگر شما همت بکنی، همت که بله من اینمی کارا پیش میبرم، باز میبینی که اسباب الله چه رقم مهیا میسازه. گپ در سر همت ماست. پاکستان هم ده ها هزار مدرسه در پاکستان وجود داره. یک مدرسه در این کابل ما وجود نداره که تمویلش از طرف مردم شود. در پاکستان 10,000 مدرسه تمویل از طرف مردم میشه. هر مسجدش 10 و 15 نفر طالب دیره است، درس خوانده رئیسته. چرا در افغانستان نمیشه؟ چیسته که شیطان ما را میترسانه. میگیم که والا چطور نگاه شود؟ آلی خو وحشت دیگه است. ما به کس لیلیه داده نمیتونیم که الا امنیت است، که الا گرفتاری است. کلان مصیبت ها به ما جور شده. اینقدر موانع برای دین است که هیچ پرسان نکو. مصیبت ده ایسته که اگر تو در یک جای حلقه درس قرآن و حدیث شروع میکنی، با سعی میکنی که 1000 دسیسه بری تو پیدا میشه. اما ما در پاکستان بودیم. در پاکستان شما باور به الله بکنی به هیچ چیز ضرورت نیست، فقط به عالم ضرورت است. برای در مسجد بشینه، سعی میکنی که از هر طرف شاگردان میباره برش بشی درس بگو. هیچ کدام بوج و تکلیف سری تو نیست. در افغانستان انواع مشکلات است. خب بله، میتونیم ما انواع مشکلات از بین ببریم، همت بکنیم. اینمی قسم دوستای خدا، برادرای خدا قطیش بشینیم، مفاهمه بکنیم. چقدر عایدات داری دمایی؟ تو دمای 1 لک روپیه میگیری، در 1 لک روپیه 1000 2000 افغانی تا خود در راه الله مصرف کو. یکی امی کار ما تو بکنیم خیر است. در مرتبه اول 20 جلد کتاب از حدیث یا فلان
برای این مرکز ضرورت است، این ما میگیرم، خیر است، خریداری شما میکنم، آینده توی را پیش ببر. ما خود ترسانیدیم، فکر میکنیم که مدرسه جور کردن بسیار گپی خیلی بزرگ است و نمیشه. نه، گپ در سر همت است و اخلاص است. یقینا اگر درد دین در قلب ما باشه و درد مردم، دلسوزی بالای مردم در قلب ما باشه، در هر جای مدرسه جور میشه. او میتونیم که ما مدرسه جور بکنیم، گبیسته که ما همت بکنیم. او قرآن بر ما میگه خدا کی ما مصرف بکنیم؟ مصرف در مطور جایی که کس نداشته باشه، یک وقت که حکومت اسلامی باشه او دروجه بر ما در هر جای مدرسه جور میکنه، اونجا انفاق در او صورت مدرسه جور کردن قطعی امروز مدرسه جور کردن خیلی زیاد تفاوت داره. تو در او طور حالت دست کسی را بگی که او خیلی نیاز داره، او قریب به افتادن است، در او حالت بعد همکاری از را بکن. من که تیار هر چیزام دارم، خودم موتر دارم، خود کسی مرا بگه که در لکسس تو را ببرم، اینی طور میشه. خب بیا از او میرسم، خودم موتر دارم. قرآن کریم میگه پارا میگه ایره برای چی میگه؟ قرآن کتاب قدیم است، این تنها در زمان پیغمبر علیه السلام محصور نیست که گپا تنها در اون زمان بوده، در این زمان نیست. قرآن اشاره میکنه که در طول تاریخ همچه حالات پیدا میشه. یکی مبارزه کردن در اول آغازی دعوت است، یکی مبارزه کردن بعد از اینکه دعوت خوب عام شده باشه. این با هم خیلی فرق داره. در اول نقطه و آغاز دعوت مصیبت زیاد است، تکلیف زیاد است، محنت زیاد است. او قدرت الله تبارک و تعالی برای از اینکه همین بنده را خوب محکم کنه در عقیدش، امتحانات گوناگون متوجه تو میشه. که وقتی عقیده توحید پذیرفتی، با سایکو که مریض هستی، با سایکو که از یک جای در وظیفه داشتی منفک شده، با سعی میکنی که کارای کل بند میشه، به خاطر از اینکه تو باش الله تبارک و تعالی امتحان میکنه تا که تو اینالی امی امور از الله میدانی یا میگی که نه این امور برای من به خاطر خوب بود که من در او عقیده بودم. اکثر مردمای دو دله متردد میشه که والا من این کارا را شروع کردم در بدر شدم، حالا که اول آغاز کامیابی تو از اینجا شروع میشه، بعد از تو تقویت پیدا میکنی، باز الله تبارک و تعالی قوت برات میده. قرآن ایگه پارا برای ما میگه، اینا پشتی سرم میگه و ان الله بكم لرؤوف رحیم، یقینا الله تبارک و تعالی بكم بالای شما لرؤوف خیلی مهربان ذات است. چرا که قرآن روان کرد به خاطر که شما را از تاریکی ها بکشه، رحیم خیلی رحم کننده است. رؤوف به خاطر که ظلمات دفع میکنه، تاریکی ها را از بین میبره. رحیم به خاطر که روشنی را در عوض تاریکی برد میده. چقدر رحم کرده واقعا. حالات این نقطه را، قدر این نقطه را کی میدانست؟ عرب میدانستند. کسانی که زمانه جاهلیت تیر کرده بود، اوها میدانستند که پیغمبر چی آورده بر ما. واقعا ما در کدام زندگی بودیم و آلی در کدام مستوا قرار داریم، ما در کدام موقف بودیم و آلی در کدام درجه عالی قرار داریم. این نکته ها را درک میکرد. ما و شما هم کم کم درک میکنیم. زمانی که خاک قبرا را میخوردیم و آلی امروز عقیده توحید الله را داریم، فرق است، تفاوت است یا نیست؟ باید ما همین قدر را بفهمیم که الله بسیار رؤوف و رحیم است. برای اصلاح ما، برای هدایت ما الله اسباب متنوع را کار گرفته. و ما لکم الا تنفقوا فی سبیل الله، چی شده شما را که شما خرج نمیکنی در راه الله تبارک و تعالی؟ چرا خرج نمیکنی؟ آینده تو در کجا است؟ این ملک و مالی تو برای کی میمانه؟ اینمی 4 روز که تو کدام منصب و جلال داری، این برای کی میمانه؟ خبر داری؟ چی؟ ولله میراث السماوات والارض، خاص برای الله میراث السماوات، چیزی باقی مانده در آسمان ها و زمین، تو از پیشش میروی، همه به الله میمانه. پس وقتی که الله اکبر موقت الله بری تو ملکیت داد، ملکیت هم حقیقتا از الله است، از تو مطالبه میکنه که مصرف کو مردکه، مال ما برات میدم مصرف کو و ما از پیشت خوش میشم، ما برات اجر میدم. خبرداری که عوض یزی چیست؟ عوض یزی در او جهان است. عوض یزی در او جهان است. نعمت او جهان به مال دنیا قطعا برابری کردن نمیتونه. قطعا مال دنیا در برابری اون نعمت برابری کردن نمیتونه. اون نعمت است. الله مال داده، پس به الله میمانه و از ما مطالبه کرده مصرف کنیم، ما مصرف نمیکنیم. قرآن چی میگه؟ و ما لکم، چی شده شما را الله تنفقوا فی سبیل الله، که شما خرج نمیکنی. قید دقتش مانده در قرآن کریم، فی سبیل الله. این نکته است که شما خرج نمیکنید در راه الله. در راه الله، راه الله کدام است؟ کدام جا است که همونطور راه باشه ما در اونجا پرتافته بریم؟ در راه الله. راه الله قبلا تفسیر شده برای اعلای کلمت الله، نظام الله را حاکم کن. در مردم عقیده را
چی بکو؟ برسان. زمینه را مساعد بکو که مردم حقیقت بداند، دین آشنا شود. اینی را میگه رای الله، رای الله. از امو خاطر اصلا اصل گپ مردم آگاه کردن به نظام الله هست. جهاد وسیلیش است، مدرسه وسیلیش است، مسجد وسیلیش است، نماز وسیلیش است، روزه وسیلیش است، حج وسیلیش است. هر قدر احکامی که شما میبینید این در حقیقت ذرایع و وسایل است. اصل مقصد معرفی شدن با الله تبارک و تعالی است که تو الله را بشناسی. این وسایلش است. او الله برات میگه چرا نه؟ لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح، بله برابر نیست منکم از شما من کسی که انفقه خرج میکنه من قبل الفتح پیش از پیروزی. مراد از فتح بعضی مفسرین میگه فتح مکه یا صلح حدیبیه است. کسایی که صلح حدیبیه یا فتح مکه قبلا مصرف کرده در راه الله هیچ وقت برابر نمیشه با او کسی که بعد از او مصرف کرده. درجات از وا بسیار بلند است. او موقعی بود که جمعیت مسلمان ها کم بود، در حالت شکست، در حالت زور و شکنجه و ظلم قرار داشت. اونو وقت تو باید مصرف میکردی. چرا؟ به خاطری که مرکز اسلام به تقویت خود خیلی نیاز داشت، با یک گروپ ضرورت خیلی بیشتر بود. چی جای ازی که پسان که حالی فتوحات اضافه میشه مال تو سیسته که الله اجر برات میده، خود او ساعت نمیرسه. از او خاطر یا است که مراد از فتح مطلق پیروزی مسلمان بالای کافر است. این در هر زمان است و این معنا چی است؟ راجح هم است. لا یستوی منکم برابر نیست از شما من انفق من قبل الفتح، او کسی که خرج میکنه پیش از فتح، پیش از اینکه مسلمان ها کامیاب شود، دین گسترش پیدا بکنه، مردم همگی بفهمه، و او کسی که بعد از این مصرف میکنه یه اردو به هم برابر نمیشه. بر این عالی مصرف یک وقتی که کابل مکمل عقیده توحید یاد گرفته، اگر 10 موتر بگیری لیکن امروز که 1 موتر میگیری او 10 موتر برابر با 1 موتر نمیشه. چرا؟ امروز نیاز است، امروز بسیار ضرورت است. روزی که عام شود معلومات به مردم حاصل شود باز قدر و قیمت نداره. قرآن بر ما میگه در موضع ضرورت مصرف بسیار اهمیت داره، پیش الله بسیار قدر و قیمت داره. و ایره ما در مثالهای دنیای خدا مشاهده کردیم. یک آدم در موقعی که بسیار کرای موتر نداره ایران مانده که حالی چطور بالا شم 10 روپه کرای موتر بر عوض تو میده. او از اونمود 10 روپه برای تو بسیار مهم است از اینکه در یک موقع بر یک آدم بدون از اینکه ضرورت برش داشته باشه 1 لک روپه بدی. و 1 لک روپه ضرورت نداره، خو اینجا بسیار ضرورت بود، آبرویش میریخت. این در مسائل دنیا هم است، در مسائل دین هم است. اولئک اعظم درجه، مردم ها کسانی هستند یکی اعظم هستند، بزرگ هستند درجتان از روی مرتبه، هم در دنیا هم در آخرت. در دنیا به خاطر مرتبهشان بالاست که خیلی نیاز داره خودش تعالی را خیلی عام نشده، مردم در ترس و هراس است او تو کمک کرده رایستی. امروز اکثری مردمای ما چنده داده نمیتونن، باز مردم مرا میگه که تو در فلان مرکز کمک کردی. همینطور است و نیست؟ همینطور است. اولئک اعظم درجه، مردم ها بزرگ است از نگاه مرتبه، من الذین، از او کسانی که انفقوا خرج کردن، من بعد پس از فتح، و قاتلوا مقاتله کردن، جهاد کردن. بله الله خو ثواب میده، خو لیکن امتیاز با هم برابر نیست. و کل وعد الله الحسنى، به هر کدام از زمیا قبل الفتح و بعد الفتح که انفاق کرده مجاهده کرده وعده کرده الله وعده درسته، وعده شایسته و زیبا رکی و جنت است. والله بما تعملون خبیر. الله میگه بنده چرا متزلزل هستی، دلت گروب میکنه که بدم ندم؟ الله سریعا عملت خبر داره، هر کاری که تو میکنی. از همون خاطر ای آیات ها ما و شما را بالکل بیدار میسازه که ما نیاز به چی داریم، خصوصا در عصر حاضری ما. عصر حاضری ما بسیار نیاز به مرکزای نشر اشاعت عقیده توحید الله داریم. چرا؟ مردم تعالی اسلام را نمیشناسه، الله را نمیشناسه. ای بسیار مهم است، ای بسیار مهم است. ما اینا خوب میگیم مرکزا خو جور میشه، خو عقیده توحید الله بگوی تدریس نمیشه، تعلیم نمیشه. بسیار مرکزها جور میشه، هر کس بنیاد کده گذاشته رایست به نامهای مختلف، اما بنیادی که نشر اشاعت عقیده توحید الله باشه بسیار کم است، هیچ پیدا نمیشه. اما مردمایی که ترجمه قرآن شروع میکنه، درسای حدیثه، چی میگه، مسابقه سیرت میکنه، اما هم به این نیت نیست که عقیده توحید الله نشر شود.
نه، ما نیاز به خیلی زیاد داریم. چرا؟ مردم ما تالی آشنایی با الله نداره، با الله تبارک و تعالی آشنایی کامل نداره. از خاطر چیسته باید این مرکزات تقویت بیابه. من ذا الذی، بسیار ترغیب است، بسیار تشویق است. یعنی بعد از شنیدن این آیات انسان بالکل دیگه خود کنترل نمیتونه. واقعا در وجودی که کسی ایمان باشه بالکل دیگه عالی تصمیم میگیره، دیگه مصمم میشه که من باید به اندازه توان خود مرکز باید جور بکنم به هر عنوانی که باشه. اگر قطمه مال است، برادری که درس گفته میتونه او را قطع خودم کار میسازم. اگر قطمه درس است، علم است، برادری مالداری خود قطع خودم کار میسازم. برادری جایداری خود در هر جای مراکز ما اعلام میکنیم. اینطور فکر نکنی. الحمدلله آلیف فضل الله تبارک و تعالی است. او به او مردم عقیده رسیده که سالا کس نه در مکتب میمانشه نه در مسجد. فضل الله تبارک و تعالی اوتور مردم هم عقیده توحید الله برشان رسانده، خو نیاز دارن. من ذا الذی، کی ام کسی که یقرض الله میده قرض به الله تبارک و تعالی، قرضا حسنا، قرض حسنه به الله میده. الله چی ضرورت به قرض داره؟ قرض امور میگه که پول به کسی بدی و بعد از یک مدت پس بری تو میده، به خاطری که مشکل خدا توسط امو پول حل کنه. این بسیار مهم چیز است، این بسیار قابل قدر چیز است به نزد الله تبارک و تعالی. والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. تا وقتی که تو در کمک برادری خود احساس داری، اراده داری، الله در کمک تو هست. اگر امروز از مؤمن حدیث دور و دراز است، هم یک حدیث بری کل حقوق بشر هم کفایت میکنه که کسی که یک غم، یک مصیبت از برادر مؤمن خود در دنیا دور میکنه، الله مصائب در آخرت از پیشش دور میکنه. مصیبت آخرت در مقابل مصیبت دنیا که از برادر مؤمن دور میکنی، این توسط چی میشه؟ اینمی قرض میشه. توی دم ایرا داره، مرده سر شده، سیلاب سرش آمده، زمینای شما کمال از بین برده، میوایش باران زده، خانهش چپه شده، زلزله آمده، مختلف حالت برش پیش شده و تو برای مدت پولی تبرش میدی. امروز این بدبختا علمای ناعلما، امو علمایی که واقعا مردم ترغیب نمیده، تشویق نمیده، معلومات نمیده، گروی را رواج کردن، این را من حیث یک معامله بیع و شرا واره. او مردم گروی پیسه قرض دادن است، خود در عوض ضمانت گرفتن است که پولی مرا امی آدم نگریزانه، امی چیز قطمه در ضمانت باشه. او را معامله جور کردن. معامله ایمانا که فایده است پیشش بگیره. خودشانا میگه او از پول فایده میگیره. امو کسی که پول میگیره میگه که ما پول بگیریم و خانه خود بدیم و بعد از او سری پول کار کنیم. اینمی دروازه را برای سود باز کرده و این آدم سخت گناهگار است. چرا که راه های حلال دیگر الله برات مقرر کرده بود، تو را بسته کردی، راه سود بری خود باز کردی، دروازه سوده. اگر تو میگی که من پول ندارم، بگی از کسی مهارت کار داری، پول از دیگه کس باشه، کار از تو مضاربت کار کو. در دین اسلام مضاربت وجود داره. اگر کار داری که نه من پول کار دارم، قطعی کسی شریکم نمیشم، بدی خانه تا اجاره، برای 5 سال اجاره بدی، پولش همیال دیستی نقد بگی، با سری پول تو خود کار بکن. این کارا را نمیکنن. اونجا یا راه ها را جور کرده. این بدبخت علما باز یارا توجیهات مختلفه، راه های مختلفه تلاش دارن که بله این عمل براشان جایز بسازه. این مردم در روز قیامت این علما باز جواب میگه، حیله ها برش میسازه و میگه که به این سیستم اگر بکنی فایده بگیری، در گیروی پروا نداره. حالا که طور نیست. گرو برای ضمانت گرفتن است، اصل قرض دادن است. او در قرض دادن مطلب ثواب آخرت است، منافع دنیا نمی باشه. تو که به خاطر ثواب آخرت دادی، چرا منافع دنیا را فایده گرفته رویستی؟ این را قرض میگه. اینجا قرض حسنه به الله دادن. الله چی نیاز داره؟ از همون خاطر بعضی مفسرین میگه مراد این است که به یک فقیر مسکین بنده الله که کارش بند مانده تو بری از او قرض میدی، خو قرض حسنه الله اینی طور اجر برات میده. فیضاعفه، پس دوچند میسازه برش، مراد زیاد میسازه برش، لهو برای آدم دوچند نه زیاد، و لهو اجر کریم، به طور آدم اجر است کریم، خیلی اجر عزتمندانه، اجر خیلی بزرگ کریم است به الله معلوم. یک دوم نه اصلی گب یقرض الله، قرض به الله میده. بله حقیقتا قرض به الله میده. قرض به الله چی را میگه؟
برای تقویت دین الله تبارک و تعالی سرمایه خود گذاشته، مدرسه را بنیادش نهاده، مسجد جور کرده، چاره جور کرده. این در حقیقت چی کرده؟ کمک به دین الله کرده. آن چیزی که مردم برش نیاز داشت. مردم شما نمیبینی اون مردم ها دیوانه نشده که یک کتاب در مملکت عربستان چاپ کنه و تا اینجا روان بکنه؟ چقدر مصارف سرش میره. واره چرا روان میکنه؟ شما خبر دارید؟ و خو میگه که الله وعده کرده وله اجر کریم، برای از او اجر کریم است، زیاد میکنه الله. چرا؟ توسط از او عقیده یک انسان جور میشه، خدمت دین اسلام میشه. ما امروز در دست ما کتاب رسیده، به کسی دیگر نمیدیم که لا اقل مطالعه بکنه، از او فایده بگیره. شما ببینید آنیالی مسلمانی خدا خوب مقایسه کنیم، ما اونو مردم هستیم. همون چیز میایه از اونجا روان میشه، اینجا ذخیره میشه، قرنطین میشه، سالا و کتاب توزیع نمیشه. شما ببینید اگر به یک عالم همینطور کتاب آمده باشه و همین رقم قرنطین کرده باشه او اونجا به من نیت روان شده باشه، شما بگوید که یک لحظه تیر شدن سری کتاب چقدر جرم است. خب به خاطر خوفی چی؟ به خاطری که میترسن که حالی ما کتاب توزیع کنم مردم میگه که تو فلانیستی، نام سرش میمانه. نه، از الله بترس، از مخلوق الله نترس. ما کی ما چما می خدمت دین نمیتونیم، مسئله دین پټ کنیم که مردم خفه میشه، این توزیع نکنیم که مردم ما را این تو نام میمانه. خیر می دین چی مطلب داره؟ پیغمبران که آمدن بعد چیز نمیگفتن، چرا که مردم وره رقم تهمت ها زدن، قرار خانه خود میشیشتن. باز افسوس است که همین مردم ها در سر منبر میبره ان العلماء ورثه الانبیاء، باز میگه تو بالله قسم وارث پیغمبر شدن؟ چپیلا خورده ای، بوکس خورده ای، در زندان برده شده ای، مردم برات کدام تهمت لگانده. تو خو قطعی تمام آن چیزی که مردم انجام میده هم نوا، قدم به قدم، شانه به شانه، در اسقاط تو شریک هستی، در ختم تو شریک هستی، در بدعات تو شریک هستی. کدام کاری بدعت است که تو انجام نمیدی؟ کدام وارثی پیغمبر چی کرده ای؟ امی علمی که تدریس میکنی به الله قسم که پول نباشه امیرم تو تدریس نمیکنی. او خاص طرفی دولت نصاب است، تفسیر و حدیث داره، امورت چی میکنی؟ تدریس میکنی. اگر امین نباشه حتما ریاضی و اجتماعیات تدریس میکنی. خود تو ملا نمیفهمی ریاضی و اجتماعیات، مجبور هستی تفسیر و حدیث چی بکنی؟ تعلیم بدی. بس تو کدام وارثی پیغمبر هستی؟ پیغمبر چی کرده بود؟ پیغمبر بدعت‌ها را گذاشته بود، پیغمبر رسومات را گذاشته بود. در مقابل تیر نکردیم موشومه در سوره احزاب سنو را نکاح کردن که رسم جاهلیت از بین بره با شخصی پیغمبر، با شخصی پیغمبر که انواع اعتراضات و سر و صدا سرش آمده روی بود. ما تو چی کردیم؟ باز میگیم ما علما هستیم. عجیب است والا، الله رحم بکنه. شما باور به الله بکنه. بله قرآن از همون خاطر پشتی سر بر ما میگه که الله میزان روان کرده، میزان ترازو آن چیزی که معیار سنجش است که آدم خدا سرش طول کنه که چقدر ایمان دارم و چقدر مؤمن واقعی هستم. قرآن همون کتابی است که ما را طول میکنه که حالی ببینیم من ذا الذی، الله میگه کیست یقرض الله قرضا حسنا، که به الله قرض حسنه بده. ده الله قرض حسنه دادن در خدمت دین الله مصرف کردن مالت است و قرض است، ضایع نیست. همینطور سر بلند اوجا در قیامت بلند شو بگو الله به خاطر رضای تو برای خدمت دینت محنت کردم، تکلیف کشیدم، مال پیدا کرده بودم، مصرف کردم. چرا یک مدرسه اینجا وجود نداره؟ والا مسلمانی که در افغانستان در هیچ جای نیست. خاک در سری توری مسلمانی، همین مسلمانی که یک مدرسه دینی دیده نمیشه، یک مرکز قرآن هنوزم تبلیغات کرده و بند کرده دیگه نمیمونه. برو در پاکستان قدم میزنی یک کوچه در او سری شام مسجد است، در این سرم برو آبی گرم هر چیزش مهیا و برابر است. بیا در افغانستان تو یک مسجد پیدا کن که تو بری وضو بکنی، این مسجد است ترجمه میشه. چی میشه بگه؟ ترجمه میشه. چقدر مردمای تجار دمی گرد و بر است. امی مشکل وضوخانهش کلگی دیده. همینجا بسیار مردمایی که خیلی لوی هستن کلگی دیده. مشکل حل کرده تالی را؟ آبی چی پیدا نمیشه؟ بگوی آبی سرد پیدا نمیشه، گرم ما تیر. باز که بشینیم میگیم چیسته؟ اسلامی افغانستان در هیچ جای نیست. عجیب اسلام است. برو در پاکستان اینالی تو بیبی مسجد ها را، تو بیبی مدرسه ها را، از کجا تمویل میشه؟ امریکا تمویل میکنه.
آلمان تمویل میکنه، انگلیس تمویل میکنه، همین مردم است. چنده صندوقه کمانده یک روپا یک روپا انداخته میشه، اون مدرسه پیش میره. تو چی کردی؟ والا او تربیه میکنه، اونجا تربیه میکنه کلگیر تروریست و انتحاری تربیه میکنه. بی غیرت تو اینجا مدرسه بساز که هیچ اونجا نروه، نه انتحاری شوه نه تروریست در اصطلاح تو اینجا برش آماده کو. چرا نمیکنی؟ جرم مردم چیسته؟ دمی روزه یک مولوی سیبا گرفته به خاطر که خوردار در مدرسه میبرد، در دارالحفاظ میبرد. من یقین دارم مولوی سیبا میشناسم که هیچ سروکاری با چیزی نداره، بسیار دردمند است، احساس داره اولاد مردم میبره در مدرسه داخل میکنه که ثواب شوه. حکومت گرفته شد در زندان انداخته شد. چرا تو خوردار میبری؟ و جناب حکومت خوردار کجا ببره؟ تو برش جور کو. یک دانه دارالحفاظ تو را به الله قسم، او جناب حکومت تو یک دارالحفاظ داری که لیلیه داشته باشه، همونجا شب و روز اطفال مردم حفظ قرآن بکنه؟ تو بگو. خود چرا؟ عجیب گپ است. باز میگیم ما بسیار خوب مسلمان هستیم، شرکت هاست، بیلدینگ هاست. کدام است؟ قرآن آواز میده دیگه، از این که صریح نیست. قرض حسنه، من ذا الذی، کدام کسی است یقرض الله که بده به الله قرض حسنه را. قرطبی رحمت الله علیه است، قشیری رحمت الله علیه نقل میکنه. قرض حسن وقتی میشه که ده شرط پورا کنه. اول شرط قرض حسن وقتی میشه که به اخلاص نیت خالص بگردانی نیتی تا و پولی تا بدی. این قرض حسن یک شرطش. دوم شرط است که منظوری طلب رضامندی الله باشه، دیگه چیز نباشه. سومش از مال حلال باید صدقه بکنی. چهارم که وقتی صدقه میکنی خیلی مال خوب باشه، خوب جید، اینطور خشره پشره نباشه. پنجم شرطش است که پیش از جان کندن تو ایرا مصرف کنی، پوشیده پنهان بدی، نمایان نکنی، ریا نکنی. هفتم شرطش که پشت سرش احسان هم نمالی و اذیت هم برش ندی که ما قیتو اینطور کمک کردن یا بد برش میگی. هشتم شرطش که امی دادن تو خود بسیار کم بدانی که الله در مقابل اون نعمتایی که تو سر ما کرده بسیار کم است. نهم شرطش است که مال خیلی دوست، امی مال تو دوست داشته باشی او بعد از اون میدی. دهم شرطش است که قیمتی مال باشه، یعنی بشبها باشه. وقتی ده شرط پوره کردی را قرض حسن میگه. آلی بگوی که یک نفر پیدا میشه امی شرایط پوره کنه قرض حسن داده باشه، خو الله نصیب بکنه. کسی که رابطه و تعلقه با قرآن داره انشالله اینطوری افراد پیدا میشه. فیضاعفه له، پس زیاد میکنه برای تو آدم الله اجرش. اینمی اما چیزی که داده الله برش زیاد کرده رویسته. تو در پدادی الله زیاد میکنه. چطور زیاد میکنه؟ شما بگی خود در پر داده بودم، خوی در پر کتاب خریده بودم، از این کتاب 100 نفر استفاده کرده علما. بعد از او علما سلسله شبی تور به شاگردی ادامه داده تا روز قیامت. زیاد کرد یا نکرد؟ زیاد کرد. روزمره در پی تو اینی قدر چی کرده بود بری خود. وله اجر کریم، برای تو آدم اجری بزرگ است، اجری عزتمند است. یوم تر المؤمنین، یاد کو در روزی که میبینی مؤمنا را، مردای مؤمنه و المؤمنات، زنان مؤمنه، یسعى نورهم که میشتابن، یسعى که میدون نورهم روشنیشان، بین ایدیهم در پیششان، پیش رویشان، و بی ایمانهم طرف راستشان، یا بی ایمانهم به طرف راستشان، یا عن ایمانهم از جهت اونمو دستی راستشان که انفاق و صدقه کرده بود. همیشه که انسان میده به دستی راست میده. اینجا بی به معنای عن است، از سبب آن چیزی که به دستی راست چی داده بودن. پس یکی نور است که در پیش رویت است، ایمان، نور ایمانت است. یکی نوری است که طرف راستت است که به دستی راست انفاق کرده. یا بی به معنای سیده فی ایمانهم، در دستایشان هم بالکل روشنی می باشه. بشراکم الیوم، مراد اینجا چیست؟ بشراکم الیوم برش گفته میشه که خوشخبری شما، بشارت شما امروز چی است؟ جنات تجری، باغ هاست، داخل شدن در باغ هاست که روان است، من تحت ها در زیر نمی باغ ها، علن ها رو جوی ها، خالدین فیها، همیشه است دینمی باغ ها. این مردم ها روزی میرسه که ضرورت بر روشنی پیدا میشه و اونجا روشنی ضرورت است که انسان در جنت میبره. اینمی انفاق تو، اینمی ایمان کامل تو، اونمو نور است که در اونجا برات میباشه. قرآن چی معیاری برای ما مقرر میکنه؟ چشم مردمی که نعوذ بالله مادیات پرست است، فقط به ساز و برگ دنیا میخوره و خیر و خلاص. قرآن برات میگه
که این انفاق توی تو عادی چیز نیست. در روز قیامت امین روشنی برات جور میشه که در دست خود میگیری و پیش روی روان است. ذالک هو الفوز العظیم. این امین نور داخل شدن در جنت یا اینطور نور حاصل کردن امی کامیابی بزرگ است در روز قیامت. یوم یقول المنافقون، یاد کو در روزی که میگه مردای منافق و المنافقات و زنان منافق للذین آمنوا، برای کسانی که مؤمن هستند، انظرونا، نظر شفقت بالای ما بکنه، یک کمی دلسوزی سر ما داشته باشه. یک مانا انظرونا علی، انتظار شوه، انتظار شوه. منافقین مفسرین دو قول داره. بعضی منافقین یک کمکی روشنی برش داده میشه، فکر میکنه که روشنی دائم است، لیکن چند قدم که میره روشنی از بین میره. آل دیگه مؤمنان را میبینه که روشنی قطعش است، دویدن است، رفتن است. منافقین چیغ میزنه که الله روشنی ما گل شد، ما را بمانه که ما در روشنی شما برویم. این کم روشنی را به خاطر میده که در زبان اظهار ایمان در دنیا کرده بود، لیکن خودشان در قلب ایمان ناورده بودن، اون مستکی روشنیشان ادامه پیدا نکرد. و بعضی مفسرین میگن نه، از اول بری از یاد داده نمیشه نور. وقتی که مؤمنا را میبینه که روشنی قطعش است، یا صدا میکنه که برای ما انتظار شوه، انتظار شوه، انظرونا، انتظار شوه برای ما، یا نظری شفقت و دلسوزی بالای ما بکنه. نقتبس من نورکم، که ما روشنی بگیریم. اقتباس میگه که یک کسی آتش در داده، تو از او آتش بگیری بیایی بری خود اینجا چراغ دیگر در بدی. نقتبس من نورکم، که ما بگیریم از روشنی شما. قیل ارجعوا، گفته میشه برشان، یا توسط امی مومنا یا توسط ملائک، باز بگردی وراکم، در عقبتان، پشت سرتان. روشنی اینجا گرفتن نمیشه، به کس دادن نمیشه، کس به کس انتظار نمیشه. بره در دنیا فالتمسوا، بجوی طلب کنی نورن، روشنی را. این روشنی از اونجا گرفته شده، ما از اونجا گرفتیم، شما هم برید. شما خود در اونجا که نور آمد هیچ کار نداشته، دعوت پیغمبر نعوذ بالله شک و تردد کرده. انوزه برخلاف ازی در ظاهر در زبانتان ایمان ظاهر میکده که از بعض مزایای اسلام خو فایده بگیره، خو لیکن در دلتان نبود. چرا الله اینجا تعبیر به منافقین میکنه؟ الله رحم بکنه، بسیار سخت است. کسی که دعوای ایمان میکنه و ضرورت برای انفاق پیدا میشه و بعد از اون مصرف نمیکنه، ایمان ازی صادق است یا دروغ؟ تقاضای ایمانی بود که در این طور موقع اگر تو دستی تبند کرده، اسلام خراب کرده، در تخریب اسلام کمک کرده، حقیقت ایمان در وجودی تو نبود. بسیار آیت است، قمچینی سخت است که در فرق سر سرمایه دارا میخوره. امروز بسیار نیاز داریم. دنیای کفر 50 شبکه را برای اغوای مردم جور کرده. ما یک شبکه اسلامی واقعی نداریم که مردم دعوت به سوی دین بده. او خیلی نیاز و ضرورت برش است، او دعوای ایمان هم میکنیم. او را خب بگذار که از محنت دست خود پیدا کرده. اون مردمایی که امی خونی ملت، امی مال ملت در دستش است میگردانه، چی خدمتا کرده به اسلام؟ او ضرورت هم برش است، خیلی ضرورت برش است. دختر جوان و بچه جوان ما کدام طرف میره؟ چی مفکوره برشان درس داده میشه؟ در کدام طرف کشانده میشه؟ تلویزیونا به کدام طرف دعوت میده؟ به ستاره افغان؟ مسیج کو رای بده، یا خود خواننده شه یا رای به خواننده بده. عجیب گپ. ببینید یعنی حالات ماست، یعنی دعوت است. مردم ما چند روز بعد هندویسم اختیار میکنه. چرا؟ امو نمونه عبادت برشان میگه که شمع داغ کرده او در پیش بت استاد است. یا ما همونطور میکنه، حالی در توی خود همونطور میکنه، شمع را داغ میکنه و بر رضوی احترام میکنه. همونطور است یا نیست؟ اسلام مکمل از بین میره. نیاز است، ضرورت مبرم است. از او خاطر الله اینجا بخش حالت منافقین بیان میکنه که کسانی که ایمانی واقعی داشت او ضرورت به مصرف مال پیدا شد برای اعلای کلمت الله، او تو مصرف نکردی، دعوای ایمان نکو برادر، این روشنی بری تو حاصل نمیشه. چرا؟ دعوای ایمان کردی خو ایمان واقعی نبود. فضرب بینهم بسور له باب، زده میشه، استاده کرده میشه در بین مؤمنا و منافقین، بسورین به یک دیوال، له بابون که برای او دیوال دروازه است، باطنه فیه الرحمت، در داخلی او دیوال در اونجا رحمت است، یعنی آسایش است، خوشحالی و راحت است. و ظاهره از طرف بیرونش من قبلی، یعنی در جانب بیرونش العذاب، عذاب می باشه.
اینمی دیوال به نام اعراف هم یاد میکنه که یک طرف اصحاب اعراف هم که در مابین باقی مانده می باشه، او طرف سعی میکنه عذابایی که جهنمیا گرفتار است، او طرف نعمتای جنتیا را میگه، بازم طور میکنه که یا الله ما را از یا بگردان، ما را داخل جنت بکو. حالات خراب میبینه. کسایی که نیکی و بدیش با هم برابر شده اصحاب اعراف است. راجع قول میسته و آخر الامر الله وارم داخل جنت میکنه. منافقین میمونه همینجا. ینادونهم، آوازا میده منافقین به مسلمانا، الم نکم معکم، یا نبودم امرای شما، ما نبودیم در جماعت حاضر بودیم در مسجد امرایتان، در غزوات و جنگا قطتان میرفتیم، تمامی واجبات دینی را ما انجام میدادیم. چرا چرا چرا؟ قالو بلا، مومنا برای جوابش میگه یا ملائک برشان میگه چرا نه، بالکل شما قط ما هم نوا بودی، بالکل در مجلسای ما خب خدا چرب کده، خواب کالای سفید می پوشیده. ولکنکم فتنتم، لیکن شما در بلا افگندید، در مصیبت انداختی. یک مانا ولکنکم فتنتم، لیکن شما گمراه کردی نفسایتان. فتنه در شرک واقع شدن، در چی گمراهی واقع شدن. انفسکم، نفسایتان. و تربستم، شما انتظار میکردی بالای پیغمبر و مسلمانا که خیر نداره، اینمی جنگ مکمل از بین میره، اینی حوادث و مصیبت ها را انتظار داشتی که سر مسلمان ها بیا. ورتبتم، شما شک کردی بالای توحید الله، بالای پیغمبری پیغمبر علیه السلام، بالای بعث بعد الموت. شک کردی به وعده هایی که الله به امرای مسلمان ها کرده بود، یا در دنیا یا در آخرت. در اون مورد شما تردد آورده. و غرتکم الامانی، و فریب داده بود شما را الامانی و آرزوهای طولانی که برو امروز نه سبا باز ایمان میارم، یا ایسته شما را غرتکم فریب داده بود الامانی و گپای دل خوش کننده خیالات. امانی چی را میگه؟ امانی آرزوها، خیال پلو که برش میگیم، پلو نیست خو خیالش داری، اینی را میگه. یک تعداد مردم همینطور خیال پلو هستن. خیال پلو کدام مردم است؟ الله لک بخش است، برو الله قدر تنگ نظر نیست، در نمازی ما ضرورت نداره، اینمی تو عمر تیر کده میره. اینمی ها را میگه خیال پلو. خیال پلو میگه. دوم قسم خیال پلو کدام است؟ برو خودی ما او قدر عمل زیاد نداریم، باباهای ما بسیار مردای زور تیر شده، یا این مردم هم مردم چی است؟ خیال پلو است. از خود بگو چی کرده ای؟ اینی را مردم میگه خیال پلو. چیستا؟ این مردم ها بودن که امانی میکردن. دیگه سوم مردم خیال پلو کدام است؟ امو مقلدین کر که به دلیل و سند پشتی گپای ملاها قصه گویا روان است، در تلویزیون ها مفتیای بی علم نشسته، امو گپا را در نظر میگیره. چی برشان میگه؟ میگه یک درهم در خواندن میلادی پیغمبر مصرف کنی، امرای کی در جنت هستی؟ ابوبکر رضی الله عنه. نه بس اینمی را واقعیت میدانه و پشت اینمی گشته رایستن. اینی مردم خیال پلو مردم هسته. او قرآن بر ما میگه حتی جاء امر الله، تا قیامت فرمانی الله، یا به مرگ شما یا به قیامت واقع شدن. و غرکم، شما را فریب داد بالله، در مقابل کرم بخشش الله، الغرور، شیطان ابلیس شما را گفت چی کرد؟ خیر است اینمی گپ، اینمی گناه را بکو، باز توبه بکش. یک دفعه تو را خطا داد، باز گفت نه این قدر گناه نیست، تو خب بسیار ضرورت داری، ماموری دفتر هستی، در 3000 معاش، ایره کرایه کنی، نان بخری، ایره چیسته پیسه خانه را بدی، ایره چی بخری؟ نه بگی رشوتی تا. حالی تو از کجا کنی؟ تو خودمی کار بند هستی که این کار نکنی خود نمیشه. عجیب دسایس است. ملا صاحب میگه چی میگه؟ ابلیسی لعین او را سری کرم الله، برای الله تو را نمیگه امی 5 وقت نماز که میدی کم ثواب داره، حالی تو خدا در جنجال میپرتی. در جنجال خدا نپرتو. یا کلی مسئولیت دین خطانا ده تو نیست، این دیگه خام مسئول است. تو خونه وظیفت انجام میدی که مردم که جور نمیشه، تو چی میکنی شد؟ عجیب. ابلیس هر کسا پیر صاحب میگه که اوه یک امی هو گفتنی تو کوهای پغمانه دور کده رایسته، یک او بگو خلاص دیگه ضرورت به جماعت و نماز نداری، برو این کارا بکن. عوام چی میگه؟ عوام میگه یک طرف نان و نفقی عیال، این قدر الله چرا این قدر اولاد برام میداد؟ وای من نماز بخوانم یا روزی پیدا کنم؟ نه حقی تست که روزی پیدا کنی، نماز چی میکنی؟ برو دیگه.
هر کس در اونمو فنش در مشقش نمی طور گمراه کرده و فریب داده رایست. الله نگاه کنه ما را. فالیوم لا یؤخذ منکم، الله میگه در این روز گرفته نمیشه منکم از شما فدیتون کدام عوض که شما خلاص شوی. در دنیا کدام تصورات خلاصی انسان که موجود است، گاهی پول و پیسه میدی خدا خلاص میکنی. ولا من الذين كفروا، ناس کسانی که کافر هستند از وام فدیه گرفته نمیشه. مأواکم النار، جای باش شما، جای سکونتتان آتش است. هی مولاکم، امی آتش لایق شماست. مولا اینجا به معنای اولاست، خیلی لایقتان است، چرا که شما امی طور خواهشات بنده خواهشات بوده. حالی بیایی دیگه. و بیس المصیر، خیلی بد جای بازگشت است امی جهنم. الله نگاه کنه ما را. الم یعن للذین آمنوا، آواز است، آواز بالای کیسته. الم یعن للذین، آیا نزدیک نشده، نرسیده او وقت برای کسانی که آمنو ایمان آورده. کدام وقتی چی نرسیده؟ ان تخشع قلوبهم لذکر الله، که عاجزی بکنه، خشوع بکنه دلهایشان برای یاد الله تبارک و تعالی، برای قرآن کریم. آیا امو وقت نرسیده؟ تا که در غفلت، تا که انسان همیطور باشه؟ نامیت مسلمان بگذار. چرا مسلمان هستی؟ کوزه وضو کردن بابایم در خانه ماست. چرا مسلمان هستی؟ کوزه وضو کردن بابایم در خانه ماست، از خاطر مسلمان است. چرا مسلمان هستی؟ در تذکیره در مقابل دین و اسلام نوشته شده. او دیگه یک عمل از اسلام در تو دیده نمیشه، کردار از اسلام در تو دیده نمیشه. قرآن بر ما میگه آیا وقتی از این نرسیده که دلها عاجزی کنه به ذکر الله؟ الله در یادت بیا. اینجا مراد از ذکر الله قرآن است. قرآن بخوان که قلبت اطمینان پیدا کنه، آرامش پیدا کنه. الم یعن للذین، آیا نرسیده وقت برای کسانی که آمنو مؤمن هستند دعوای ایمان داره، ان تخشع، که عاجزی کنه، مطیع و فرمان بردار شوه، قلوبهم، دلهایشان، لذکر الله، به دستورات قرآن کریم که ذکر الله هست، یاد الله قطعی ازی میشه. نرسیده مو وقت، بالکل رسیده. بالکل آدم یک دم بیدار میکنه، بالکل موقعش رسیده. واقعا همونطور است. سابق که هر چی کردیم، اگر نماز قضا کردیم، اگر خاکای قبر خوردیم، اگر رفتیم در بدعتا شریک شدیم، اگر مالای ما بیجا مصرف شد، اگر نعوذ بالله مستی کردیم، خوشایشی کردیم، کلش عالی. امروزی آیت بر ما میگه کلش یک طرف بگذار، عالی فقط منقاد به دستورات کی شویم؟ کتاب الله. او شد الحمدلله، بسیار شکر الله را بکشیم، خیلی زیاد. و ما نزل، عاجزی کنه، اطاعت و فرمان برداری کنه به آن چیزی که نازل کرده الله من الحق، از او دینی که، او آیینی که بالکل واقعیت داره، راست است. من الحق، احکامی که یقینا برای سعادت و نیکبختی ماست. برای از او عاجزی نکنیم، او را عمل نکنیم، خیر در کی بمانیم. ولا یکونو کالذین، نشوی مؤمنا به مثل کسانی که اوتوا الکتاب، داده شده بود برشان کتاب، من قبل و پیش ازی. چی حالت سرش آمد؟ فطال علیهم الامد، دراز شد بالایشان زمانه یعنی عذاب الله نامد دمو موقعی که یار کار کردن، نعمتای الله فراوان مسلسل می رسید، او یا اونمو قسم ده گناه مبتلا بود. فقصد قلوبهم، گناه ده حدی رسید که دلهایشان مکمل سخت شد. حالی نه وعظ، نه تقریر، نه تذکیر، هیچ چیز فایده نمیکنه. و کثیر منهم فاسقون، زیادتری از یا از دین، از چوکات دین برآمدن، زیادتری از یا فاسق شدن، برآمدن از محدود دین. ابن کثیر رحمت الله علیه، محقق بزرگ تفسیر، نوشته میکنه، چی میگه؟ آیت ما را منع میکنه و ما را تنبیه و آگاهی میده. چی میده تنبیه و آگاهی؟ امتی پیغمبر علیه السلام که ای امتی پیغمبر، شما مثل اهل کتاب، مشرکین اهل کتاب نشوی، قطع از و مشابهت پیدا نکنی. در چی چیز؟ اهل کتاب یک کمی زمانه دعوت موسی علیه السلام که زیادتر شد، امی قسم اهل انجیل هم به مو سیستم بود، گرفتن تغییرات، تبدلات در کتابای خود، در احکام کتابای خود آوردن، برای پیسه گرفتن. با آدمی غریب یک حکم بود، با آدمی پیسه دار دیگه حکم بود. امروز در محکمه ما امی گپا میبینی
کسی که پول و پیسه نداره حقی واجبش سوخته است، اصلا یا نیست؟ با کسی که پیسه داره نه محاکم است، نه قانون است، نه بندی خانه است، نه پلیس پشت دمیه، هیچ کسی نیست. امروز امت دوچار اینمی گپ است. یکی ملاهای ما هر روز اگر تو غریب باشی اینی قدر چشم سرت میکشه که برای ما چرا پیسه مرا نمیدی، ماهی ما پوره شده. خو از سرمایه‌دار 10 ماه باقی مونده کج بر رسایی نمیکنه، جیجی کده گفته رایسته. فهمیدی؟ نه حقی خدا مطالبه کرده نمیتونه. خب تغییر دادن در کتابای خود، اونجا فرق کردن. بعد از اینکه یک مدت تیر شد بازه دکانداریشان خوب برقرار شد، کتاب در پشتی سر انداخته شد. بلکه کتاب برای هدایت مردم آمده بود، حالی کتابی تعویض است. پیش هر جادوگر که میره قرآن پس میکنه براتون، میکنه نمیکنه، هر رسم نوشته میکنه. خیرت است. یه تعویض برات میده، اینی اینطور کو، اینی اینطور دود کو، اینی اینطور بخو. قرآن برای به این خاطر آمده. کسی یک سند بکشه که پیغمبر یا صحابی نشسته و مردم برش مراجعه کنه که تعویض بده، یک نفر ثابت کنه. عجیب است. این مردمایی که میره چیسته ده بیا ببین دمو برنامهش، اونجا از پیش سوال میکنه که رواست یا ناروا. نه، اول سوال از پیش بکن که توی کار میکنی پیغمبر کرده یا نه، صحابی کرده یا نه. فقط از پیش سوال بکن و بعد از اعلان کنه که یک عالم دفاع امی بدبخت بکنه، امی جادوگره. کسی پیدا شو بگوید که بله هست. کجاست؟ مردم در بدر است. این کتاب الله را چی جور کردن؟ یهود و نصارا همین قسم کتابای خدا جور کرده بودن، فقط برای کسب دنیا، برای ذریعه دنیا جور کرده بود. بعد از او ابن کثیر رحمت الله علیه میگه پشت سر انداختن. در سوره بقره ما و شما خواندیم کتاب متاب دیگه اونجا انداخته شد، در پشت سر دیگه در کتاب کس توجه نمیکرد، پشت دنیا شدن. در سرحدی رسید که قلبا محکم شد. آلی نه وعظ سرش تاثیر داره، نه تقریر سرش تاثیر داره، هیچ چیز تاثیر نداره. الله میگه ای امتی پیغمبر شما مثل اهل کتاب نشوید. قرآن براتان آمده، آیا امو وقت نرسیده که به قرآن شما رجوع بکنید، تابعداری کتاب الله را بکنید، دلتان نرم به کتاب الله شوه، مطمئن به کتاب الله شوه؟ بازم شما کتاب الله را در طاقه مانده در سری کندوا پشت سر انداخته. یا بعضی تان که ملاست این ذریعه دکانداری خود جور کرده، تعویض داده رایسته. قاریتان فقط در رمضان دیگه وقت الله 2 آیت تلاوت نمیکنه، برای رمضان گردانی خود پخته میکنه که 40,000 افغانی در مسجد خیرخانه برام چیسته در 1 ماه داده میشه. این کتاب کدام قسم جفا نیست که با قرآن ما انجام ندادیم؟ امروز می گپا وجود داره یا نه؟ قرآن ما را منع میکنه لیکن فعلا وجود داره. قرآن فقط کتاب، کدام کتاب است نمیفهمیم. قلبای مردم محکم شده یا نه محکم نشده؟ چقدر محکم شده؟ دشمنی با سنت رسول الله، اعتراض بالای سنت رسول الله، اعتراض بالای ترجمه قرآن، اعتراض بالای عقیده توحید الله. اگر تو تقریبش میکنی هیچ گپی نیست، هیچ کار نمیکنه. فقست قلوبهم. قرآن چقدر کتاب انصاف است. 1 نفر 2 نفر که از وان مردم خوب بوده قرآن باز میگه، نمیگه کلشان. و کثیر منهم فاسقون، زیادتری مردم فاسق بودن، یعنی برآمدن از اطاعت دین، از چوکات دین خدا بیرون کردن. گفتن ای چرا بیرون میکردن؟ ما میگه در سرحدی رسیدیم که یک عملی کتاب نمیتونیم عملی کنیم، یک گناهکار همینطور میگه نمیگه؟ میگه ما در سرحدی رسیدیم که ما دیگه این مسائل دین عملی کردن نمیتونم. الله چی میگه؟ اعلموا ان الله، بدانه مردم اگر شما در هر مرحله قرار داره ناامید و مایوس از رحمت الله نباشه، قرآن اینطور کتاب فکر نکنه که پس آدم از زنده نمیکنه. نمیبینی باران چه قسم زمینی خشک پس زنده تر و تازه میکنه. قرآن هم در قلب مسلمان. ما همینطور بودیم 40 سال 30 سالی ما از قرآن دور زندگی کرده بودیم، مست و ملنگ چرس بزن، موسیقی بشنو، قطیبچا پربازی بکو. خو یک دفعه که ترجمه قرآن آمدم، قرآن آدم از تر و تازه میکنه یا نمیکنه؟ جذب میکنه. از او خاطر الله برای ما میگه اعلموا، بدانه مؤمنا، ان الله یقینا الله تبارک و تعالی یحیی الارض، زنده میکنه زمین بعد موتها، پس از خشک شدن و مرگش تر و تازه میگردانه. مثل که الله توسط باران همو زمین خشک تر و تازه میگردانه، شما قلبای خشکی شما را قرآن تر و چی میکنه؟ تازه میگردانه. تعالی را خشک بودی، مردم دعوت به بدینی میدادی که قرآن در قلب داخل شد، آلی دیگه آرامید نمیشه.
چند رفرم که پیدا میکنیم میگه تو باش یک کتاب عقیده را بخرم که با چند دوستای خود توضیح کنم. قد بینا لكم الآیات، یقینا الله میگه واضح واضح بیان کردیم، لکم برای مصلحت و منفعت شما، الآیات دلایل توحید یا دلایل زنده شدن بعد از مرگ یا دلایل تازه شدن عقیده و ایمانتانه که تازه میشه. این دلیلش بود. باران زمین خشک تازه کرد، قرآن قلب مومنا را تازه میکنه. لعلکم تعقلون، بخاطر که شما از تعقل کار بگیره، عقل خود در کار پرتی که بله ما چی مسئولیت دارم، این قرآن برای کی آمده، این قرآن چی مطلب داره، این نسخه عجیب، این نسخه بزرگ در خانه ما هست، این چی مطلب و پیام داره، این گنگ است یا نه که چیزی برای ما میگه، چیزی هدایت برای ما داره. سالا در پوشا بسته کردیم شه. اگری گویان بود بگوی، اما زبانش ما گرفتیم چی کردیم؟ بگوی بسته کردیم شه که سخن نگوی. قرآن قرار اینم اینجا آرام باش، فقط قطی مرده کار داشته باش دیگه نه. ان المصدقین والمصدقات، الله باز ترغیب میده، یقینا تصدیق کننده ها وعده های الله تبارک و تعالی را اگر مردا باشه، و المصدقات تصدیق کننده ها وعده های الله را که زناست، کدام وعده هایی که الله در مورد انفاق و خرج کردن در راه الله داده تصدیق میکنه. و اقرض الله قرضا حسنا، و میده به الله تبارک و تعالی یعنی در راه کامیابی دین الله قرض حسنه میده. یک ترجمه ان المصدقین، یقینا تصدق کنندگان، صدقه کنندگان مردا، و المصدقات زنا. میگه که این موقع و میدان این نیست که تو مرد هستی تو زن هستی، گپ از است که مسابقه است که پیش میشه. کی تصدق میکنه؟ اینجا مراد است تصدق تنها مال نیست، تصدق قوت است، تصدق علم است، هر چیزی که یاد داری در توانیت است مصرف کو. الله اموار یاد میکنه. معلوم شد که در این میدان فرق در بین مرد و زن نیست. گپ از است که کی سبقت میکنه، کی اول نمره میشه. و اقرض الله، قرض میدن به الله تبارک و تعالی قرضا حسنا، علمم قرض داده میشه، قوتم قرض داده میشه، مالم قرض داده میشه. یضاعف لهم، زیاد میسازه برای تر مردم. الله میگه اجر و لهم اجر کریم، برای تر مردم اجری زیباست، اجر عزتمند است. عزتمند اجر نباشه پاداش، چشمایت یک تیکه سرخ، گردنت بلند، اما طور نشسته استی که الله در برابر دین تو قوت خدا خرج کرد و مال خدا، علم خدا. الله نصیب ما بکنه. والذین آمنوا بالله، کسانی که ایمان داره به الله تبارک و تعالی و رسوله، به کل انبیاء علیهم السلام. چرا برنامه انبیاء فقط همین یک برنامه است؟ اولئک ایتر مردما هم الصدیقون، این مردما صدیقین است. صدیقین یک مرتبه بعد از نبوت است، بعد از نبوت که واسطه در بین پیغمبر و دیگه امت میشه، مثل ابوبکر رضی الله عنه. واری ابن کثیر رحمت الله علیه نوشته میکنه صدیقیت چی را میگه؟ برنامه که پیغمبر آورده به دل و جان پذیرفتن، بیچون و چرا، دلیل ملیل عقل جنگی نمیکنی، حق است اینی را پیش میبرم، اینی را میگه صدیقیت. در این مرتبه کم مردم برسه. و شهدا، اینی مردم هم صدیقین است. و شهدا، اینمی مردم ها شهداست. اینجا شهدا چی مانا؟ کسانی هستند که واقعا گواهی به توحید و به برنامه کلی انبیاء علیهم السلام داره. اینمی مردم ها که اینمی رقم کارا میکنه، یقینا نموتور است. یک مانا. و شهدا، این مردم هست که شاهدی میده به بعث بعد الموت که باز زنده شدن هست. ما مورد سوال قرار میگیریم، از او خاطر مسئولیت شناس است. روز خود هدر تیر نمیکنه، تلاش میکنه که دعوت بده برای دین. و شهدا، سیوم معنایش امی خودی دعوت دادن است. و شهدا که بیان میکنه و دعوت میده. اینمی مردم که ایمان به الله و به تمام برنامه پیغمبرها داره. برنامه پیغمبرها برشان معلوم است. ایمان به برنامه پیغمبر چی مانا؟ خوب یقین داره، خوب تصدیق میکنه، باور داره که برنامه پیغمبرها دعوت بود، خدمت دین الله بود، دعوت به سوی عقیده توحید بود. اینمی مردم صدیقین است، اینمی مردم شهدا هستند. عند ربهم، به نزد پروردگارشان، به نزد پروردگار صدیق و شهدا اینی مردم هاست که همین وظیفه را پیش میبره. یک ترجمه است. دوم ترجمه، کسانی که ایمان به الله داره و رسولی، به پیغمبرها، هر برنامه را که پیغمبر آورده بچون و چرا تصدیق میکنه. اولئک هم الصدیقون، اینمی مردم ها یا صدیقین است.
خب و شهدا و کسایی که شهداست دفاع از برنامه ها کرده، برنامه های انبیاء علیهم السلام از زنده نگاه کرده، هر اعتراض انتقاد که سری برنامه شده از او دفاع کرده، سینه خود سپر کرده، مال خود سپر کرده، قوت خود سپر کرده، ایرا شهدا میگه. شهدا امت ضرورت داره بر دو طایفه، یکی صدیقین که تصدیق کنه برنامه را، دوم که دفاع از برنامه بکنه. ما نمیتونیم. صدیقین اونم مردم هست که اول روز جمع شده ترجمه قرآن هم میشنوه، تایید میکنه که بله خب گپ است. آلی شهدا کدام است؟ اگرچه در این برنامه حاضر نیست لیکن از قطع مال خود دفاع از این برنامه کرده، موتر گرفته تا که مردم در این برنامه بیا. چی کرده؟ دیگه جای ورق چاپ میکنه، نصب میکنه، دعوت میده که اینجا ترجمه قرآن شروع است. ایره شهدا میگه. شهدا عند ربهم و شهدا عند ربهم، ای کسایی که شهدا هستند، دفاعگر برای دین الله تبارک و تعالی است، به نزد پروردگار شهدا لهم اجرهم، برای از او ثوابشان است، و نورهم، روشنی که حاصل شده از این دین در دنیا برایشان یا بالکل روشنی داره، هیچ خوف خطر احساس نمیکنه. اینی را مردم میگه الله ما و شما را صدیقین و شهدا بگردانه، هم برنامه الله را تایید کنیم، هم دفاع از برنامه کنیم. خو شهدا به نزد الله شهدا کسی است که به خاطر دین الله دفاع کرده، دفاع سینه خود سپر گردانیده. امروز این دعوت پیش بردن هم گپ یادی نیست خیر که کسی بگویه که بله این دعوت آسان گپ است. این دعوت پیش بردن یک سلسله مشکلات را داره. رقم مرمی در جانت فایل میشه، رقم گاهی توپ است، گاهی کلاشینکوف، گاهی همونطور یک چیسته تخ میشه، مرمی را نمیبینی، حواظ میکنه خو بری تو نمیرسه. این گپا وجود داره، این را باید بپذیریم. والذین کفروا، کسانی که انکار کردن از نظام الله و کذبوا، نسبت دروغ میکنه به وعده های الله، به آیاتنا، به احکامی که الله بیان میکنه یا به دلایلی که الله بیان میکنه، اولئک الله میگه مردم اصحاب الجحیم، اینمی مردم ها ملازمین جهنم است. اعلموا، معنی برای ما چیسته که کمر بسته نمی کنیم، همچو خدمت دین نمی کنیم، مال دنیا برای ما محبوب است، قوت خود، نفوذ اجتماعی خود، اما مقام و منزلت خود ما کم گرفتیم. الله چی برای ما میگه؟ شما کدام چیز خوش میکنیم، قابل امتیاز میدانه، او را درجه بلند فکر میکنه، لیکن یادتان باشه امی چیزی را که شما ای را بسیار موقف بلند کمایی میکنه و فکر میکنه در موردش و میگی که ای را ما کم بگیریم، این درست نیست. این درست نیست، این بازیچه است. چند روز فقط اسباب فریب است، باز هیچ چیز باقی نمیمانه. اصل مقام و منزلت به نزد الله است که از دین الله تو دفاع کنی، مال تا قوت تا مصرف کنی، سری دنیا نناز. این دنیا چند روز است، چقدر به مراحل خیلی زیبا را برای ما بیان میکنه. زندگی دنیا چی است، عمر انسانی چقدر مفاد گرفته، قرآن میگه اعلموا، بدانه انما الحیات الدنیا، یقینا زندگی دنیا، لعب، اسبابی بازیچه است که خدا خوش میسازی توسط از او. انسان که طفل باشه، نو طفل، آلی تو یک کمی رفتن میکنی، دست مستید کار میکنه، هر چیزا اسباب دنیا را اسبابی چی میدانی؟ کلش برای بگوی بازی، سری هر چیز بازی میکنی نمیکنی، اسباب لعب است. این در اول عمرت است. و لهون، بعد از اینکه یک کمی کلان شوی، این اسباب مشغله جور میکنی، اسباب مشغولتیا که فقط تماشا کنی، منظره کنی و تو را مصروف بسازه. اما تو راست یک کمی که طفل بیرون رو شو، با سعی میکنی که امی کلی اسباب دنیا برش چی معلوم میشه، فقط خود قطعش مصروف کن. و زینتون، حالی که جوان شدی، یک کمی سن بلوغ میرسی، فقط امی کلی عمرت چی هست؟ آرایش کردن است، زیبایی را خوش داری. اسباب دنیا را یک دم اسباب تجمل میدانی، آینه برابر میکنی، شانه میکنی، شامپو میزنی، مویکای توری میکنی که خواب سعی میکنی که حل امی جوانی دمی حالت تیر میشه. و تفاخرم بینکم، که یکمی سنتان پخته شوه، باز آلی بلدنگ جور کردی، موتر داری در زیر پایت، آلی دیگه اسباب فخر است، غم در پیشی کسی استاد میکنی، دروازه را پس میکنی، حالی بادیگارد است، حالی نمیگه پاسته، یا اسباب تفاخر است. یکی بالای دیگه فخر میکنه، دیگهش میگه من این تو معاش دارم، دیگهش میگه این تو بلدینگ دارم، این تو وظیفه دارم.
باز چی میگه؟ خیلی مصروف هستم، خیلی خوب. و تکاثر فی الاموال، باز بعد از او زیادت طلبی است فی الاموال در مالا و الاولاد در اولادا. این در سن پیری رسیده. در سن پیری که آدم برسه حریص میشه، خصوصا که حج هم نکرده باشه خوب است. که حج کرد باز دیگه سعی میکنی باز دیگه یک دقیقه آرام نمیشینه. بچهای خدا پیغور داده رایسته که بچهای فلانی اینطور که شما اینا چی کنم؟ ترجمه قرآن برای من پیسه بیار. نه فقط مردم هستی او درزادای تسایی که بلدنگ خانه خریده، موتر خریده، تو شما چی کرده؟ 10 نفر خورده رایستی اینجا رقم تعنه ها را براتان. حریص است که پرزان نکن. نمیگه که الحمدلله اولاد من خود ترجمه قرآن میکنه، بعد از ترجمه قرآن دست بالا برای من میکنه که الله پدری مرا بخشش. این گپا در نظرش نیست، فقط امی مادیات دنیاست. کدام اولاد با پدر و مادر بسیار دوست است؟ میفهمی؟ کسی که پول جان زیاد میاره. همون تو راست یا نه؟ اگر خواب دیانت دار باشی، خواب دیندار در خانه، یقین بکی طور بد استی خو که پرسان نکن. این یاد داشته باشی. گپ است. قرآن چه قسم مراحل زندگی ما را الله برای ما تشریح میکنه. مراحل زندگی چیست؟ طفلی هم سر ما تیر شد، بعد از طفلی هم تیر شد جوانی. آلی در کدام حالت رسیدیم؟ امید رقم بود، تماشا بود، منظره بود، خود مصروف کردن بود، بازی کردن بود، ساتیری کردن بود. آلی فخر میکنیم که اینطور هستیم. 4 روز بعد دیگه حرص میکنیم خیر و خلاص. کل دنیا اینمی تو رفته. کل عمر دنیا، اسباب دنیا اینمی حیثیت داره. اینی حیثیت داره. آیا دل آدم ببنده به این دنیا؟ آلی تو مصرف نکو از قوتت، از مالت، از علمت، از نیرویت. مصرف نکو؟ نه، مصرف بکو. قرآن باز برات میگه که زندگی دنیا و عمر دنیا خیلی حیثیت داره. بعد از او چی میگه؟ کمثل غیث اعجب الکفار، بمثل و بارانی است اعجب الکفار که در تعجب انداخته زراعت کننده را، دیقانه. البته مراد از دیقانی ناشکر و ناسپاس است. نباته که خوش ساخته به تعجب انداخته. الکفار مو دیقانه نباته سبز زاری از او رویدن اینمی باغشان گیاهشان. ثم یهیج، باز به قوت میآید، یهیج خشک میشه. فتراه تو میبینی مصفرن، که رنگش زرد گشته از همی گیاه. ثم یکون حطاما، بعد از او میشه ریزه قخمال شده. ما و شما در اصطلاح عرفی خود میگیم. باز میبینی که همی گیاه قخمال شده است، ریزه است. چطور؟ یک طرف عمر زندگی تا اسبابش اونمو طور برات معرفی کرد. آلی عمری تو را میگه چی است؟ عمر تو فقط یک گیاه تازه است. نو که تو میبرایی از زمین خوبتر و تازگک هستی، بالا میشی قوت میگیری، خواب همینطور بوته کلان جور میشی. 4 روز بعد قرار افتو میزنه تا پژمرده میشی، زرد میشی. و پس از او باز خوش شدی، مالا در زیر پای مال قرار میگیری، ریزه شده یا مال میخورته. انسان عمرش می رقم است. این می رقم گیاه واری تو بالا شدی، تازگی پیدا کردی، خب در وقت قوت رسیدی، لیکن باز زرد شدی، باز پیر شدی و آخر پایمال در قبر مانده میشی. خیر چی کنه انسان در اینطور حالت؟ در اینطور حالت چطور کنه؟ اینمی گیاه اگر تا خشک نشده، زرد نشده، از پیش فایده گرفته میتونی. از همون خاطر دهقانا در مورد گیاه ها و در مورد درخت های خود در حالت سبزیش بسیار تلاش داره که از او فایده بگیره. تو از عمر خود اینمی رقم فایده بگی. الله قوت برات داده، اینالی استفاده درست بکو. یقینا زندگی تا مکمل در زیر فرمان الله تیر کو، مطابق نقشی کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. الله نصیب ما بکنه. الله چی میگه حالی بعد از عمر ما؟ و فی الاخرة عذاب شدید، بله در آخرت عذاب سخت است. کسانی که همین دنیا را اصلی مطلب خود جور کرده بود، کل دنیا را ضایع کرد، آخریش پایمال شده، چیزی برای خود برابر نکرد. و مغفرت در آخرت بخشش است من الله، از جانب الله تبارک و تعالی، و رضوان رضامندی الله هم است. یعنی کسی که عمر خود برای کمایی آخرت مصرف کرد، یقینا فهمید که من مسئولیت در دنیا دارم، از اینجا رفته نیستم، برای خود تیاری گرفت، آمادگی گرفت. و ما الحیات الدنیا، نیست زندگی دنیا الا متاع الغرور، مگر اسباب فریب است. 4 روز آدم فریب میده، برو خیر است امروز در ترجمه نرفتم، صبا میرم، صبا باز کار پیدا شد، دیگه صبا میرم، دیگه صبا کار پیدا شد، ترجمه خلاص شد. برو امروز در جماعت بند شدم در کار، صبا میرم، صبا باز، دیگه صبا باز، آخر نماز اعلام میکنی.
زندگی دنیا اینمی رقم تیر میشه، مثل که تا اینمی ساعت از ما و شما تیر شده. چقدر تیر شده و چقدر برداشت داریم برای خود، چقدر کمایی کردیم، چقدر اعمال نیک انجام دادیم، چقدر عقیده صحیح داشتیم، چقدر خدمت ها کردیم برای دین. این باید هر کس در نظر خود بگیره. سابقوا الی مغفرت من ربکم، وقتی که معامله دنیا به این سیستم است، الله بر ما فرمان میده سابقوا پیش شوی الی مغفرت، بسوی مغفرت، بسوی بخشش. یعنی توبه کنی اگر در کدام عملی ناشایسته دوچار استی تعالی را، اگر تو تعالی را به یک راه غلط روان استی، عقیده درست نداری، شما عالی پیش دستی کنی به سوی مغفرت، بخشش الله، توبه کنی که الله سابقایتان بخشش کنه من ربکم، که از جانب پروردگارتان است. اسباب غرور، اسباب فریب دور کنی از خود، نگویی که این طور است اون طور است. و جنت پیش روی به سوی جنت، اعمال را انجام بده که او سبب دخول جنت میشه، که در رأس از او چی بود؟ عقیده توحید الله و انفاق بود. اما عقیده ایمان کامل و انفاق. عرضها که عرض السماء، شما در اینمی قدر دنیا خیلی ناز میکنه، بعضی تان میگه اینی قدر جریب زمین دارم، دیگه تان میگه ولی ما در اینی قدر جریب زمین است، دیگه تان میگه که ما اینی قدر پاچایی و وسعتی پاچایی دارم، این فلان ولایت در زیر دستم است. الله برات میگه این خیلی موقت است. شما به جنت پیشوی عرضها که عرضی از او که در مقابل طول است، که عرض السماء و الارض، به مثل چیست؟ پهنی آسمان ها و زمین است. عرض که برابر آسمان و زمین است، طول چه قدر است؟ او جنت الله تبارک و تعالی برات میده. کدام پاچایی، چقدر مساحت، چقدر ملکیت، چقدر اختیارات الله برات میده. یک ترجمه. دوم، عرض و وسعت از او، اینجا پهنی معنا نیست فراخی نمی جنت به مثل فراخی آسمان ها و زمین است، یا دلالت بالای گسترش امی چیستا مقام و منزلت توستا. سوم ترجمه، و جنت عرضها، عرض ارزش میگه، قیمت میگه، یکی قیمت از او به مثل قیمت آسمان ها و زمین است. کل آسمان و زمین یک جای کنی عوض بدی، قیمت جنت پر کرده نمیتونی. اعدت للذین آمنوا، برای کی تیار شده؟ اعدت آماده کرده شده للذین، برای کسانی که آمنو بالله، ایمان به الله داره، امو ایمانی که قرآن معرفی میکنه، و رسولی، ایمان داره به برنامه های انبیاء علیهم السلام، بالای خودی پیغمبران علیهم السلام. عالی میدانه که پیغمبران کدام مردم بود و محنت کردن، به دنیای تکان نکردن، آمادگی برای آخرت گرفتن، عمر خود را دعوت تیر کردن. تو باید امور رقم ایمان داشته باشی. ذالک، این همی جنت که با فضل و مرحمت الله بر انسان حاصل میشه. فضل الله، احسان الله، اصل جنت بر رحم الله بر آدم حاصل میشه. یوتی که میده الله من کسی را یشاء، که بخواه الله در جمله ما یشاء و شما هم داخل بسازه. والله ذو الفضل العظیم، الله صاحب احسان بزرگ است. ما اصاب من مصیبت، بعضی مردمان مالی خودم مصرف نمیکنن، میگه برادر این دنیا خیلی چیستا بد است، روز تا روز شر زیاد شده میره، بدبختی زیاد شده میره. باز چی میگه؟ حالات افغانستان بسیار ناگوار است، از او خاطر مال مصرف نکو، برای مصیبت ها و برای قحطی و برای زلزله و برای حوادث بگذار. الله میگه دوری خور، الله از پیش نوشته که در کدام مصیبتی که تو میگی این مال قطعی مال دفع کرده نمیتونی. الله کی نوشته کرده برات میرسه، برات میرسه یا نمیرسه؟ الله کی مرگ نوشته کرده، مرضی سرطان در جان دوچار شده که آلمان هم بزنی نمیتونی که تو را پس بگردانی. در تقدیر عقیده داری یا نه؟ ما اصاب من مصیبت، آن چیزی که میرسه از تکلیف مصیبت، آن چیزی که سبب غم و رنج مومن میشه، فی الارض، در روی زمین، که قحطی است، قیمتی است، زلزله، سیل، بگوی خرابی مال. ولا فی انفسکم، نمیرسه مصیبت در نفسایتان که مریضی است، فقر است، نعوذ بالله، مردن اولاد و اقارب و گپاست، الا فی کتاب من قبل، مگر اون نوشته شده است در یک کتاب، در یک دفتر، من قبل ان نبرها، پیش از اینکه ما همین مصیبت پیدا کنم، پیش از پیدا شدن مصیبت این وقت در کتاب تقدیرت نوشته شده، بری تو رسیده نیست. از او خاطر اینطور مال نگو که نگاه میکنم که مصیبت دفع میکنم، نمیتونی. مصیبتی که الله برات رسانده دفع نمیتونی. پیردارا میباشه. چی را؟ چک میگنه؟ چک. بلولا میباشه. سیمای خاردار میباشه. سعی میکنی که یک دفعه غرم میشه، هیچ کدامش برات فایده نمیکنه.
الله برات نوشته کرده ولی نمیشه. نوشته کرده ان ذلك علی الله یسیر، یقینا نمی نوشته یکی اینی حالات سری تو آمده نیست بالای الله تبارک و تعالی خیلی آسان است. الله برات نوشته کرده بالایت میرسه. بله آلی مالیت به او خاطر نگذار، مالیت مصرف کو، انفاق کو در راه الله. اصل معتبر اگر تو میخوایی که عزتمند باشی، واقعا مصائب الله به امان باشی، مالیت در راه الله مصرف کو. چرا؟ پیغمبر علیه السلام چی فرموده؟ الصدقه تطفئ غضب الرب. صدقه چی میکنه؟ غضب پروردگار چی میکنه؟ خاموش میکنه، مثل آتش واره. صدقه بکو. عوامم خوب میگه صدقه ردی بلاست، رد بلا در راه الله مصرف کو. لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، خبر دادیم شما را کی گپا نوشته شده. چی فایده؟ فایدهش نمیسته به خاطر که لا تأسوا شما اندوگین نشوی، غم نخوری علی ما بالای نعمت ها، خوشی ها، کامیابی ها فاتکم که از دست شما رفته. چرا؟ کدام چیزی که از دست شما بره، دستی میگی که برو از الله برم نوشته شده بود، اینالی او قدر غم نمیخوری وگرنه زارت میکفه. اما تو رست یا نه؟ شما عالی میگی که در وقتی طالبا اینجا خانه چی بود؟ 1000 افغانی. اوی چرا نگرفتم؟ دل درد میکنه عالی. نه کلپی تله بگو که برام نوشته نشده بود. آسان دل چی میشه؟ بیغم میشه. یکی از فایده های تقدیر چیست؟ اینه میسته که هر امری که از دست میره عالی دیگه غم غصه نکنه. چرا؟ الله برای چی کرده بود؟ نوشته کرده بود. یکی ولا تفرحوا، شادمانی و خوشحالی نکنه، تکبر نکنه بما به اون نعمت ها آتاکم که الله براتون داده. سینه را نزنه که ما خودمی کار کردیم، نه ایرم از جانب کی بدانی او سرش ناز نکنی. چرا که از جانب الله است. الله از پیشت گرفته میتونه. از پیش چی میتونه؟ سرش ناز و خرامان نکنی. والله لا يحب كل مختال فخور، الله دوست نداره هر مختال میگه متکبر، کسی که خود کلان میتراشه، فخورین دیگرا را امی کلانی خود سری دیگرا یاد میکنه. دو معنا. کل مختال، الله دوست نداره هر مختال خود ستاره که فقط صفت از خود میکنه. فخورین که دیگه مردم ها را چی میشماره؟ حقیر میشماره. سوم ترجمه الله دوست نداره کل مختال، هر مختاله امو مردکی که دفع مصائب از الله نمیدانه، میگه مصیبت ما خودم دفع کردیم. فخورین که فخر کننده است، نعمت خود از قدرت خود میشماره، از قدرت الله نمیشماره. الذين يبخلون، مختار فخور کسانی هستند که بخل میورزن، خودشان هم در راه الله انفاق نمیکنه. و یأمرون الناس بالبخل، مردم دیگر هم به بخل دعوت میده. چی میکنی برای از یا میدی؟ یا کلش وابیا را تربیه میکنه، خود نمیده، خود تو هم میگه. اما تو رست یا نه؟ این نمی مردم هسته. قرآن بر ما میگه و من یتولا، کسی که اعراض میکنه از دستورات الله، فإن الله، مصرف نمیکنه در اون جایی که ضرورت است، راه الله است. فإن الله، پس هیچ تاوان و ضرر به دین الله رسانده نمیتونه. چرا؟ الله تبارک و تعالی هو الغنی، و امی الله بی پرواست، ضرورت و احتیاجات به مالای شما نداره. الحمید، و ستایش الله کرده شده. الله قوت صفتای کمال داره که او ستوده میشه. یعنی وقتی که او صفتای کمال داره دینش هم کسی چی ویران کده نمیتونه. لقد ارسلنا رسولنا، یقینا ما روان کردیم پیغمبران خدا، بالبینات، به معجزات و دلایل واضح. و انزلنا معهم الکتاب، مقصدی روان کردن یعنی انبیاء علیهم السلام الله بیان میکنه. چرا هدفی روان کردن پیغمبران کیست؟ و انزلنا معهم الکتاب، روان کردیم امرایشان کتاب که عیناً حیثیت قانونی اساسی را داره که تا عمر همیشه باقی است. والمیزان، روان کردم معیاری که توسط یزدو سنجش شوه، همه چیز سنجش شوه. ولیقوم الناس، که تا مردم قایم باشه بالقسط، به انصاف. و انزلنا الحدید، روان کردم آینه از بالا روان میشه. هر چیزی که به تدابیر آسمانی پیدا میشه، از او خاطر او را تعبیر به انزلنا میکنه. چرا؟ الله تبارک و تعالی توسط تدابیر بالای خود در زمینی طور معدنیات جدا ممتاز پیدا کرده. یکیش هم آهن است که آهن تو مختلف فایده ها را از پیش میگیری، از او خاطری را تعبیر به انزلنا میکنه. یک و انزلنا الحدید، روان کردم آیین فیه که دو باسون، یعنی اسباب جنگ است، و شدید سخت،
و منافع منفعتای زیاد است للناس برای مردم. مردم میگه ترا مسلمان نه. ولی یعلم الله و دیگر که خوب بدانن که یقینا الله من ینصره کسی که نصرت میکنه با دین الله و رسوله با امرای پیغمبران الله یعنی در دعوت پیغمبران نصرت میکنه بالغیب در غیاب در حالی که الله را ندیده. این الله یقینا الله تبارک و تعالی قوی زبردست ذات است تواناست عزیز هر اراده را که الله بکنه نافذ شده نیست شکست ناپذیر است کسی مانع شده نمیتونه. هدف قرآن کریم الله بیان میکنه هدف انبیاء علیهم السلام که انبیاء را روان کردم همراه کتاب و همراه میزان. سه چیزا میگه. بله همراه هر پیغمبر کتاب است که من حیث قانون برنامه زندگی برای کل امتی پیغمبر است. معلوم شد که ما برنامه زندگی داریم قانون اساسی داریم. یکی والمیزان میزان اگر چی ترازو را میگه که تبادله اجناس با هم مساوی میسازه قطعی از او برابریش معلوم میشه. اینجا مراد از میزان هر آن چیزی که توسط از او حق و باطل سنجیده میشه خوب و خراب سنجیده میشه یعنی معیار سنجش هم روان کرده ایم. معلوم از او خاطر مفسرین بعضی میگه که میزان صفت دیگه کتاب است. ما روان کردیم کتابه که حیثیت میزان داره حیثیت آله سنجش داره. با این قرآن کریم آدم طول میکنه همه چیزا را که آیا برابر است یا نیست. همه چیزا با قرآن طول میشه. ایمان آدم عدم ایمان آدم انفاق آدم همه تقوای آدم ارزش آدم کرامت آدم کلش با قرآن چی میشه طول میشه. ببین که حالی تو قرآن که کدام کرامت داره تو همون کرامت داری یا نه. کدام صفتی که برای مؤمنان ذکر کرده در تو وجود داره یا نه. امو شرایطی که برای جنت ذکر کرده و در تو موجود است یا نه. حالی تو خدا در کدام فرقه داخل هستی قرآن پیش کو در قرآن خدا پیش کو. اینی معیار سنجشی توست. نظریات هم توسط قرآن سنجش میشه که کدام نظریه خیلی عالی است. یک مردم دنیا را ترجیح میده یک مردم آخرت را ترجیح میده یک مردم رفاه و آسایش و راحت خوش داره یک مردم در مصیبت و تکلیف دعوت دین الله را خوش داره. در قرآن باید مراجعه کنه که قرآن کدام طایفه را ارزش داده. اینجا برای ما میگه. بعد از او چی میگه لیقوم الناس بالقسط. نمیگه که پیغمبران یارا برابر کنه. پیغمبران دعوت داده عالی مردم برابر میشه یا نمیشه برابر خودشان شوه. لیقوم الناس که قائم باشن امی مردم بالقسط به انصاف مردم در سرحد برسه که دیگه انصاف حاکمیت داشته باشه سرشان. هیچ نوع تجاوز هیچ نوع انحراف نه در وجود خود نه در بالای دیگرها داشته باشه نه در عقیده انحراف داشته باشه و نه در عمل. لیقوم الناس که مردم بالکل قائم باشه بالانصاف بمو انصاف در عقیده در عمل در عبادت در فرهنگ در اقتصاد در سیاست در همه چیز به انصاف قائم باشه. معلوم شد که دعوت انبیاء علیهم السلام غرضش است که مردم دمو پیمانه برسه که مردم دیگه بالکل استوار به عدالت باشه. علی هر فیصله را به عدالت میکنه. از امو خاطر است که پیغمبر علیه السلام محنت زیاد کشید و صحابه را واقعا دمو معیار رساند که بالکل به انصاف استاد بود. حقی کسی را تجاوز نمی حتی در حین جنگ هم ادناترین تجاوز از پیششان نمیشود. اینی را میگه نظریه دادن. ما آمدن قرآن به می خاطر است اگری درسای قرآن عام شوه مردم مسئولیت خود میشناسه حق دیگران را میشناسه بعد از او همه فیصله هایش استوار به انصاف و عدالت است. اینی مقصد قرآن است که انبیاء علیهم السلام قطع خود کتاب آورده. بعد از او میشه اصل خو مردم توسط درس قرآن و تعلیم قرآن جور میشه خو یک تا مردمای سرکش پیدا میشه. یک تا مردمای هستن که با قرآن مران اصلاح نمیشه. عالی ضرورت به این است یک نیروی دیگه باید باشه که طور مردم ها را سرزنش کنه او را در راه بیاره. او نمو را میگه که چیسته وانزلنا الحدید ما آیین روان کردیم. قرآن 1400 سال پیش گفته بود که آیین روان کردیم. هر قدر وسایل جنگی که جور میشه بدون آیین امکان نداره که در سر برسه. حتما از او استفاده آیین دو میشه. یک بعد از او قرآن برای ما میگه نه تنها که آل جنگ است امی آهن الله پیدا کرده بلکه و منافع للناس منفعت است برای مردم. امروز که هر قدر صنعت پیشرفته شده هر قدر وسایل در دنیا میبینه حتما حصه آیین قطعش است. حصه آیین قطعش وجود داره. یعنی آیین اینقدر چیزی چی بوده
مفید بوده. از امو خاطر است که حال دنیا تلاش میکنه که در افغانستان خدا برسانه. چرا؟ افغانستان آیین خیلی غنی داره، لیکن کسی نیست که ایره حالی بکشه و از مورد استفاده قرار بده. ولیعلم الله من ینصره، و دیگه که بدانن مقصد روان کردن انبیاء علیهم السلام امرای کتاب و میزان به این خاطر است که مردم آشنا شوه، بالکل معلومات برشان حاصل شوه، عالم بگرده. عالم چی رقم عالم بگرده؟ که هر کسی احساس داشته باشه که کسی که نصرت دین الله را میکنه و از انبیاء علیهم السلام میکنه در حالی که الله را ندیده، ای گپ در ذهنشان بشینه که کسی نصرت الله رسولای الله را میکنه، اینمی آدم کامیاب است، در غیر از او نیست. که در ذهنشان شانده شود که بله این ممتاز کامیاب همون شخصی است که فقط نصرت دین الله را میکنه و برنامه انبیاء علیهم السلام پیش میبره. از همون خاطر دعوت در رأس برنامه انبیاء علیهم السلام قرار داشت. نشر اشاعت عقیده توحید و دعوت به عقیده توحید اول پیام انبیاء علیهم السلام است. شما هم در زندگیتان اینمی گپا بری خود بگیره. او چطور میشه؟ ما خو قدر توانایی نداریم، یک نفر هستم در منطقه، کی گپی ما چی قابل قبول قرار میگیره؟ الله برات میگه تو حرکت کو. ان الله یقینا الله قوی تواناست. امی برنامه ضعیفی طور الله ای را گسترش میده، بالکل قوت میده، روز به روز الله بری ازی وسعت نصیب میکنه. چرا؟ کسی پیدا میشه ای را بند میکنه. عزیز الله زبردست ذات است، برنامه از او را کسی بند کرده نمیتونه. این دعوت شکست ناپذیر است، در هر زمان شکست نمیخوره. ولقد ارسلنا نوحا، درس نمیگیری از سابقه. نوح علیه السلام لشکر قطی خود اول داشت، ابراهیم خلیل الله لشکر قطی خود اول داشت. یک نفر بودن، برنامه خدا با اینمی قدر حوصله‌مندی پیش برده. مایوس نشوی، چند روز که دعوت دادی جور نشد، قرار در خانه ننشینی. درس از نوح علیه السلام یاد بگی. 900 سال دعوت داده. اگر مورد تهدید و شکنجه مردم قرار میگیری، کسی برات میگه از قوم جدا میکنم، کسی میگه از خانه برای پدرت، کسی برات میگه که دیگر رنگی تا نبیرم، کسی از مسجد میکشتا، عالی تهدیدات متنوع برات پیش میشه. عالی درس از ابراهیم خلیل الله بگی. ابراهیم خلیل الله کوار استوار بود، تهدیدای متنوع حتی انداختن در آتش برش متوجه بود. پدر مادر قارب کلگی ترک کرده بود. خب ابراهیم خلیل الله دعوت میداد، تو هم دعوت بده. قرآن برات میگه ولقد ارسلنا یقینا ما روان کردیم نوح علیه السلام و ابراهیم علیه السلام و جعلنا گردانیدیم فی ذریتهما، با وصفی که ودوه یک نفر بودن، لیکن الله در بین ذریش گردانید النبوت پیغمبری را. در بین ذریه ابراهیم خلیل الله و نوح علیه السلام انبیا مسلسل روان میشد و الکتاب قوانینی که الله روان میکرد که برنامه زندگی امیم انسانا بود. فمنهم بعضی از مردم مهتدین راهیاب بودن، پذیرفتن دعوت و کثیر منهم زیادتری از یا فاسقون از دین برآمده بود. در هر زمان مردم حق پرست کم است یا زیاد؟ کم است. تو کم باشی دیگه مردم خیلی زیاد است. چقدر کشفش آساری هیاهوی است. در یک مسجد رفع الیدین میکنی کلگی در جانت میخیزه. نمیگن نه؟ لا اقل انوز مطالبه از ما میکنه که آلی اگر این امر نشوه چطور میشه که تفرقه پیدا نشوه. این امر شوه ملا صاحبه بگو که اسباب تفرقه را از بین ببره. ما اسباب تفرقه را از بین ببریم، نه که سنت رسول الله را عمل نکنیم. کدامش عجیب گپ است. پیشنهادا این میشه که رفع الیدین نشوه، بی پیشنهاد میشه. عجیب نیست؟ ثم قفینا بعد از پی در پی روان کردیم علی آثارهم به قدمایشان، به نقش و قدمی از زمین انبیاء علیهم السلام، به رسولنا انبیاء خدا. و قفینا پشت سر امی انبیاء روان کردیم به عیسی ابن مریم، عیسی علیه السلام بچه مریم بیبی را. و آتیناه الانجیل، ما داده بودیم برش من حیث قانون برنامه زندگیشان الانجیل. و جعلنا فی قلوب الذین اتبعوه، ما گردانیده بودیم در دلهای کسانی که تابعداری عیسی علیه السلام کرده بودند. 3 طایفه رأفتن طور مردمایی بودند که نرم دل بودند. رأفت او را میگه که مصیبت دور کده میره، از بین میبره، مضرت چیزی فساده. و رحمتا که مهربان بودند، یعنی جلب منفعت میکنن. و رهبانیت، و ما گردانیدیم رهبانیت ابتدعوها که یا پیدا کردن
نو پیدا کردن. ما کتبنا، ما فرض نکرده بودیم شه رهبانیت علیهم بالایشان، الا ابتغاء رضوان الله، مگر به خاطر طلب رضامندی الله. فما رعوها رعایتی، امی رهبانیت نکردن حق رعایتها، به حق رعایتش، امو رقم که مناسب بود امو رقم باید انجام میدادن. اینی طور حالات آمد. قرآن کریم میگه تابعدارای عیسی علیه السلام کسایی که دین پذیرفته سه طایفه شده. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه یک حدیث هم نقل میکنه، اگرچه حدیث ضعیف است لیکن تاییدش توسط دیگه آثار شده. از همون خاطر تابعدارای عیسی علیه السلام سه طایفه بود. یک طایفه زمانی که فساد و شرک شروع شد، پادشاهای ظالم مردم دعوت به شرک میداد، یک طایفه خیست مقابله را شروع کرد جهاد. یک دوم طایفه خیست و گفتن نه مردم جهاد نمیکرد مقابله، خو مردم چی میکرد؟ دعوت میداد که بیا توحید خوب است، توحید خوب است. سوم طایفه میگه زوری ما قطعی از آن نمیرسه، رفتن در کوه در غارا نشستن، امو دین عیسی علیه السلام قطعی خود نگاه کردن. الله تبارک و تعالی میگه او سه طایفه را اینجا بر ما یاد میکنه که هر سه طایفه های نجات یابنده بودن، اگرچه در افضلیت و در درجه بین خود تفاوت داشتن مرتبهشان. چرا؟ کسایی که مجاهدین بود و اول نمبر بود و سابقون بود دیگه. کسانی که امر بالمعروف میکرد بگوی معزی مردم به نیکی ها دعوت میداد، این دوم نمبر بود. سوم نمبر کسایی بود بگوی که رفته بود در غارا. در امت پیغمبر علیه السلام هم این سه رقم طایفه ها پیدا میشه. یکی در میدان میبره علنا مقابله شرک میکنه، فساد میکنه، تفنگ میگیره، سنگر جور میکنه. دوم طایفه میگه طول پیدا نمیکنیم، تبلیغی های ماست، برادرای تبلیغی ما طول پیدا نمیکنه، مردم در مسجد ها میره بیا نماز بخونه، بیا فضایل ذکر اینی طور است. این دوم طایفه. سوم طایفه ما پیر صاحبا خانقاه است. خب به شرطی که مبتنا به تابعداری سنت باشه و نجات پیدا میکنه. خب که اینی شرطا قطعش باشه، حالی بیان میکنیم، تشریح میکنیم. این سه طایفه باز نجات پیدا میکنه، دیگهش خونه رفته. قرآن کریم در اینجا مذمت امی طایفه های کی را بیان میکنه؟ تابعدارای عیسی علیه السلام. امی طایفه سوم که رهبانیت اختیار کرده. طایفه سوم دو کار کرده. اینجا دو قسم ترجمه داریم. اول ترجمه خب متوجه باشید تا و جعلنا ما گردانیدیم فی قلوب الذین، نهادیم در دلای کسانی که تبعوه تابعداری عیسی علیه السلام کرده بود، رأفتا نرمی را و رحمتا مهربانی و شفقت و رهبانیت، ما گردانیدیم رهبانیت. خب گوش بگیره، یعنی اصل رهبانیت که ترک دنیاست. اینجا رهبانیت عبارت از فرار به دین خود است، حفاظت دین خود، که دین حفاظت کنه. این رهبانیت که در یک طرف کناره خود بگیرن، این ما برشان گردانیدیم. دیگه معلوم شد که اصل رهبانیت جایز بوده. اصل رهبانیت جایز بوده، چرا الله مقرر کرده بود. خب باز یا چی کردن؟ ابتدعوها، یا نواوری کردن در این رهبانیت، در کیفیت و طرز و طریقش یا نواوری کردن. اصل رهبانیت کیفیتش بدل کردن. چرا؟ رهبانیت میگه ما کتبنا، فرض نکرده بودیم امی رهبانیت علیهم بالایشان، الا ابتغاء رضوان الله، بجز از اینکه طلب رضامندی الله را توسط امی رهبانیت بکنه. ما این رهبانیت که فرض کرده بودیم که رضای الله را سرش طلب کنه، لیکن یا چی کردن؟ فما رعوها، رعایت امی رهبانیت نکردن، حق رعایتها، لیاقت رعایتش. چی مانا؟ این مردم ها امی رهبانیت که ذریعه رضامندی الله بود، طلب رضامندی الله بود، او طور نکردن. این رهبانیت دکانداری برای مال جلب توجه مردم کرد. جلب توجه مردم. ما گفتیم که گوشه بشینه، آلی رضامندی الله را طلب بکنه، لیکن دنیا تغییر دادن. آلی رضامندی الله تبارک و تعالی را سرش رضامندی الله تبارک و تعالی را سرش طلب نمی کردن، ذریعه از او نبود، بلکه اینجا دکانداری شروع شد. این ذریعه جلب و جذب مردم کرد، حتی از مردم سوغاتا بگی، از مردم چیستا مال دنیا را بگی، از مردم تقاضا که دستای ما بوسه شود، در پای ما افتاده شود، حتی تایی که سجدن بر شود. خب گوشیتان بگیره. این را میگه اصل رهبانیت موجود بود، لیکن تغییر در هیئتش آورد، در کیفیتش تغییر آوردن. این را بدعت اضافی میگه
که اصل یک شی در دین ثابت باشه لیکن تو بگیری در کیفیتش تغییرات بیاری، ایرا بدعت اضافی میگه که حالی در تشریح بدعت براتان میگم. در این صورت اصل روحانیت موجود بود یا گرفتن آن چیزی که ذریعه طلب رضامندی الله بود او را گرفتن طلب مادیات و مال جور کردن، رعایتش نکردن. یک ترجمه. دوم ترجمه وجعلنا فی قلوب الذین، ما گردانیدیم در دلای کسانی که تبعوه تابعداری عیسی علیه السلام کرده بودند، رأفتا نرمی و رحمتا مهربانی و شفقت و رهبانیت، یا اختراع کردن پیدا کردن رهبانیت، ابتدعوها. این ازمار علی شریطت تفسیر میگه در نحو باز کدام وقت شما میخوانید که مفعول بهی عاملش مقدر باشه به خاطر که پشتی سر دیگه فعل تفسیر امو عامله میکنه. ابتدعوهای دوم تفسیر ابتدعوهای اول میکنه که پیش از رهبانیت است. اصل عبارت اینطور است و ابتدعو رهبانیت، یا ایجاد کردن اختراع کردن رهبانیت، ابتدعوها خودشان ایجاد کردن، ما کتبناها علیهم ما سرش مقرر نکرده بودیم، ما فرض نکرده بودیم. الا اینجا به معنای لکن است. لکن ابتغاء رضوان الله، ما نگفته بودیم که یا رهبانیت پیدا کنه، ما بر از یا فقط اینی قدر گفته بودیم که رضامندی الله را طلب کنی، همیشه نگفته بودیم رهبانیت پیدا کنیم. فما رعوها، رعایت نکردن رضامندی الله را. ها ضمیر راجع به خصلت طلب رضامندی است، یعنی همون خصلتی که طلب رضامندی الله میشد یا لحاظش نکرد، حق رعایت به امور رقم که مناسب بود که لحاظش شوه، یعنی آن چیزی که برای طلب رضای الله مناسب بود امور بعد پیدا میکردن. او در او زمان چی بود؟ جهاد فی سبیل الله بود. خب لیکن یا چی کردن؟ جهاد اعلا کردن، در کوها رفتن، در غارا نشستن. در این صورت باز معلوم شد که رهبانیت از سر ناجایز بوده. رهبانیت از سر چی بوده؟ ناجایز بوده، یا خود اختراع کرده بودن. خلاصه سخن، پیروان عیسی علیه السلام همی طایفه سوم مزامتشان از دو وجه بیان میشه. اگر رهبانیت در اصل جایز بود، آلی الله بدیشان بیان میکنه که تغییر در کیفیت رهبانیت آوردن. تغییر در کیفیت رهبانیت، چرا؟ این رهبانیت برای کسب رضامندی الله بود یا گرفتن او را ذریعه کسب چی کردن؟ دنیا جور کردن. از او خاطر مزامتشان بیان میکنه. یا از سر رهبانیت جایز نبود، خودی از یا اختراع کردن. الله برشان گفته بود که رضامندی الله را طلب کنه، یا گرفتن رهبانیت کشیدن از جان خود. از او خاطر الله یارا مزامت میکنه که چرا رهبانیت کشیده. این را بدعت حقیقی میگه. بدعت دو قسم است، یکی بدعت حقیقی، یکی بدعت اضافی. بدعت حقیقی او را میگه که اصل شی نیست در دین تو پیدا میکنی، اصل شی نیست تو پیدا میکنی. میلاد امروزی بدعت حقیقی است. اصل میلاد در دین وجود نداره که ما روز تولد پیغمبر جشن بگیریم. باز بعد از او مردم دایی تنوع کنه، کسی شوله پخته کنه، کسی پلو پخته کنه، کسی بگوی مسابقه را بندازه برای سیرت، کسی تقریر در مسجد بکنه. این کیفیت هاست، اصلیش وجود نداره. این را بدعت حقیقی میگه. بدعت اضافی او را میگه که اصل شی وجود داره، خود تو برش کیفیتش تغییر میدی، یا زمان برش خاص میکنی، یا مکان برش خاص میکنی، یا نقشه را برش خاص میکنی. اینی گپار اگر پیدا کردی را بدعت اضافی میگه. اصل صدقه کردن برای مرده، یا کسی وفات کرده اقاربش میخیزه صدقه میکنه، این اصلش وجود داره در دین. خب ما چی کردیم؟ این را گرفتیم تغییر دادیم. صدقه را ولو که مرده ما در 3 شو هر قدر گرزار از ملائک میخوره در جان خود پرچه میشه، اگر هر قدر گشدما و مارا در جانش حواله میشه، ما 3 روز پیش چی نمیکنیم؟ دیگه بار نمیکنیم که ثوابش به مرده برسه. خاص کردیم کدام روزه؟ 3 را. خاص کردیم الوا را در کجا؟ در شام. بازورم الوا دیگه چیز. اگر دنیا هر قدر پیشرفت کنه بازم هم الوا، اما تو راست نیسته. خب ما خاص کردیم جمعی را که در جمعی بعد ختم شوه. و برادر در 3 شنبه ختم، 1 روز پیش، در 1 روز پیش ختم بکن که ثواب زود برش برسه، که نجات پیدا بکنه. باز ما خاص کردیم در 40، در چندیش؟ امی چی فرق داره 39ش؟ چی فرق داره قطعی 40؟
کی او را چل میکنی از 39 والی مردم بسیار فرار میکنه. همینطور است. 20 چی فرق داره؟ 15 چی فرق داره؟ 10 چی فرق داره؟ اگر داری ملکیت داری توان داری خو وقت مصرف کو. باز میگیرن دمو مایی که ولو برفباری هم باشه لای هم باشه دمو ما باز چی میکنه؟ دیگاره بار میکنه، مردم در بدر گل پلود میکنه. خدا گرمی و نرمی هم بکو. اینی را میگه چی کد سعی کنه یا حکم از جان خود پیدا کردن است، این بدعتی چی میگه؟ حقیقی. یا حکم یک امر که مربوط به دین میسازی موجب ثواب میدانی این تو خودت ایجاد کردی مسلم میلاد داری، این بدعت حقیقی میگه. یا دم امری که شریعت مقرر کرده تو تخصیصات آوردی، کیفیتش بدل کردی، مکان برش خاص کردی، زمان برش خاص کردی، نقشش تغییر دادی، این بدعت چی میگه؟ بگوی اضافی. این بدعت چی میگه؟ اضافی. اردویش در دین نارواست، بدعت حقیقی هم و بدعت اضافی هم. چرا؟ مقابله با دین است. نعوذ بالله نسبت خیانت با پیغمبر میکنی که پیغمبر یا علم نداشت او یا علم داشت به ما نگفته لیکن اینی هم پرزی دین است. او یا است که نسبت تکذیب به الله میکنی که الله میگه الیوم اکملت لکم دینکم. کل پرزه های دین دمو زمان که آیت آمد پوره بود یا ناقص بود؟ پوره بود. تو میگی که نه یک چیز یک پرزه دین اینجا هم است، این باقی مانده. الله دروغ گفته که من کامل کردم، این نو کامل میشه. آلی کسایی که میلاد میکنه این مانا را داره که پیغمبر خیانت کرده نعوذ بالله، ما را خبر نداد از این می امر، این چقدر ثواب داره، ما را چرا نگفت؟ یا علم نداشت نعوذ بالله، یا است که ما را خبر نداد خیانت کرده در رساندن حکم او تکذیب میکنی الله را. الله میگه دین دمو وقت کامل بود، تو میگی یک پرزش مانده بود که ما روز تولد پیغمبر چی بگیریم؟ جشن بگیریم. آلی مقصدی بدعت فهمیده؟ خب این مسئله بود تعلق در بدعت. آلی بیایی که روحانیت چی را میگه؟ روحانیت یکی معنای لغویش است، یکی معنای اصطلاحی، یکی معنای عرفی. روحانیت در لغت ترسیدن میگه. چی را میگه؟ بس ترسیدن، خلاص. در اصطلاح ترسیدن از الله تبارک و تعالی را میگه. ترسیدن از الله که سبب میشه برای اجتناب کردن از منهیات. چیزی که الله منع کرده آلی تو از او اجتناب میکنی، اینی ترس از الله را به نام روحانیت یاد میکنه در اصطلاح. اما در عرف روحانیت چی را میگه؟ در عرف ما و شما، در عرف ما و شما روحانیت عبارت از چی است؟ عبادت الله را یا ترس از الله با چی چیز میکنی؟ با حفاظت دین خود، که دین خود تو حفاظت میکنی. چیستا پناه میبری به سوی صحرا، به سوی غار، در اونجا پناه میبری. این را روحانیت عرفی میگه. اقسام روحانیت چند است؟ دو. یا ضرورت شرعی موجود است یا موجود نیست. اگر ضرورت شرعی موجود بود به روحانیت، صحرا رفتن، در غار نشستن، آلی بری تو جایز است، بلکه سری تو واجب و ضروری است. در حدیث های پیغمبر علیه السلام آمده روز فرا میرسه که کسی که به یک ریشه درخت محکم خدا گرفته دین خدا و اونجا عبادت الله را میکنه، چیستا اینطور زمان هم میرسه که مردم از هر طرف دستش کنده میشه، میره در بیخ یک چنار که دور در صحراست، دور یک درخت دور، در اونجا امورشه چی را محکم گرفته عبادت الله را میکنه. چرا؟ دنیا یک دم مفسد میشه. اینجا تو حتی نمازی تا خوانده نمیتونی، قرآنت تلاوت کرده نمیتونی، دعوت خویش نمیتونی. اینجا این ضرورت شرعی است. در این وقتی ضرورت شرعی تو باید حفاظت دین خدا بکنی. حفاظت دینی تا به پناه بردن در صحرا، به پناه بردن در غارا است. مثالش در قرآن هم برای ما ذکر کرد. اصحاب کهف کدام مردم بود؟ چند تنی که مقابله با پاچا با فساد نداره، آلی میگیره اعدام میکنه، مجبور شدن که رفتن در غار پناه بردن. این را میگه دین خدا حفاظت کردن از روی ضرورت شرعی. این مطلوب است، این درست است، بلکه بعضی اوقات چی میشه؟ واجب میشه. در یک حدیث پیغمبر میگه بهترین شخص یک زمان میرسه که امو چوپانی است که قطعی مال خود پناه برده برای حفاظت دین خود در سر کو، اونجا مال خود میچرانه، آذان میگه برای نمازای خود، نماز خود میخوانه. او بهترین شخص میباشه. اینطور روز و اینطور حالت میه. یکی است که ضرورت شرعی نباشه او تو میری در غار میشینی، در صحرا میشینی، عبادت الله را میکنی، اینجا باز جایز نیست.
چرا؟ پیغمبر علیه الصلاة و السلام چی میگه؟ لا رهبانیت فی الاسلام. رهبانیت کسی در صحرا بره قطعی مردم تا علاقه و رابطه نداشته باشه، امر بالمعروف نهی عن منکر نباشه، جهاد نباشه، دعوت نباشه، بره اونجا بشینه. ضرورت شرعی نیست. تو چرا اینجا رفتی؟ این ناجایز است. در این صورت که ضرورت شرعی وجود نداره، تو بیا قطعی مردم در بین مردم زندگی کو، امر بالمعروف کو. مثل که عالی ضرورت شرعی وجود نداره. شما ترجمه قرآن آزاد کرده میتونی، یعنی که سرتان محدودیت است. نماز آزاد خوانده میتونی یا محدودیت است. عالی دعوت بدی، عالی مبارزه کو، عالی امو کسایی که دشمن است شیوه های مختلف پیدا کرده، تو در مقابل هر شیوهش باید مبارزه بکنی. تو نکنی که بری. از امو خاطر است اگر کسی به طریق سنت رسول الله خانقاه جور میکنه، کل چیز نه امونجا ذکرام میکنه، ولو که ذکرام از پیغمبر است، به طریق پیغمبر است، پیر شام خب عالم است، قرآن و حدیث هم میفهمه، خب بازم مردم در اونجا دعوت میده، این باز ناجایز است. چرا؟ امروز روزی دعوت است یا روزی در گوشه‌نشینی؟ روزی دعوت است، روزی مقابله است. تو باید مردم تعلیم بدی، تربیت کنی در مقابل دشمن. جوان تربیت کو که خطی اونجا قطعی دشمن مقابله بکنه. بازی ناجایز است. یکی روحانیت که در این وقتا مردم به نام تصوف و پیر و پیروازی کشیده. این کدام روحانیت است؟ نکاح نکو، سختی و تکلیف سری خود بیار، ریاضت بکو، ما چیزی خوب نمیخورم او چیستا مردم در گرد خود جمع بکو. نه ذکر به طریق پیغمبر، نه کلماتی که تو یاد میکنی در حدیث ثابت است. خودی همین مرشد که معرفی میکنه نه قرآن میفهمه، نه حدیث میفهمه، نه ایمان تشریح کرده میتونه، نه از تعلیمات پیغمبر آگاهی داره. خب مردم دعوت به چی میده؟ بگه که بیای اینجا با هم جمع شویم. این خو قطعا حرام است. این در دین قطعا وجود نداره. پیغمبر میگه روحانیت امت ما جهاد در راه الله است. جهاد در راه الله بکن، مقابله با دشمن بکن. اینی را میگه. امروز ما دشمنی قطعی مردمای چی نداریم. اگر یک پیر پیدا شو و مرشد که خود معرفی میکنه پیدا شو که ترجمه قرآن بفهمه، حدیث پیغمبر درس گفته باشه، مریدای خود دعاهای پیغمبر، اذکار پیغمبر یاد میده، در مرکزش ترجمه قرآن میشه، درس حدیث داده میشه، دعوت میکنه، با سر و چشم من میرم دستش بوسه میکنم، برای شبود تر قدر قائل هستم. لیکن کدام تصوف، کدام ذکری که الله یک کلمه از پیغمبر که نقل شده در حدیث در اونجا گفته نمیشه. مدح پیری تا بگو قیوم زمان است او کامل و مکمل است، رقم صفتا را برش یاد کرده برو، سرا را شور بده، رقص موجود باشه، دیوانگی موجود باشه، بگو بیابی و بیعزتی و بیابرگی موجود باشه، او مردم بخوش و او چیستا خسته باشن، هایو اختلاط مرد و زن هم قطش قطی. کدام کس از گیر عبادت بگویه و ذکر بگویه؟ لعنتی الله سری او طور کس نمیشه که دین اینقدر سبک معرفی میکنه. کدام جای است؟ ما قطشان دشمنی نداریم، میگیم نکنه، دین تخریب نکنه. توسط شما چهره دین بدل شد، مردم ولی نمیشناسه که کدام طرف بره، دین کدام است. اینطوری رهبانیت در دین اسلام قطعا وجود نداره. اگر ضرورت شرعی باشه اگر نباشه این دین نیست. یا خو همیشه ما براتون فرمول دادم، در هر جایی که رفتی بگو امی طرز و طریقه عبادت به طرز و طریقه پیغمبر میشه یا خلاف پیغمبر. هر وقت که دینمی طور جا رفتی بگو امی طرز و طریقه را پیغمبر کرده، برای ما سند بده، ما تابعت هستم. فقط سند بده، تو فقط سند برای ما بده که پیغمبر امی کار کرده، امی قسم کرده که من قطع یک جا شوم. ولی وقتی که هیچ سند نداری و تو از خود اختراع کردی دیگه چی بود؟ و رهبانیت ابتدعوها، یا از خود کشیده ای کارا را و ای مردم دعوت میده که دین است. کی گفت که دین است؟ اونجا که بری چی برات تعلیم میده؟ الا عبادت که میکنی اینطور فکر بکو که نور از آسمان میاد قلبم پایین میشه. عبادت ده چی بکو؟ قلب تکان اینطور خیز بزنه. در کدام حدیث ثابت میکنی که قلبای صحابه خیز میزد؟ ذکر قطع قلب میکرد، ذکر قطع لسان بود. ذکر در قلب الله در یادت باشه، هر قدم که میگذاری مطابق قانون الله باشه. این معنای ذکر است. این در کجاست؟ برای من بگو دیگه. تو خود پیدا کردی دینه، به مردم دین معرفی کردی، در کجا؟ برای تو میگه که یک وجود از غیر از الله دیگه وجود نیست، هر چیزی که میبینی وجود الله است. این عقیده، این عقیده وحدت الوجود میگه. برات چی میگه؟ اگر مشکل برات میرسه توجه تا طرف پیرت بگی. عجیب گپ است. این خب کلش اونطور مسائلی است که صراحتا مناقض با امرای احکام الله و آیات قرآن است. ببینید
این دین معرفی کرده و مردم میگه که اعلا طایفه های فلانی پیدا شده اینطور قبول نداره. او برادر ما اولیا را قبول داریم، کرامت را قبول داریم، دین ما هر عملی که موافق نقشه پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشه قبول داریم. خود شما دلیل از نقشه پیغمبر برای ما پیش کنی، دلیل پیش کنی از نقشه پیغمبر ما قبول داریم. در غیر از او که اینطور ببینم تا که دعوا میپری، اینطور ببینم که مرا 100 مرتبه کشته میتونی پس زنده میتونی، ما عقیده سرت ندارم. میگم تو دجال هستی. تو چی هستی؟ دجال است، دجال دوم هستی. اینا باید آدم بفهمه، درک بکنه. تا که مؤمن همینطور دنبال روی مردم از کورانه الا بدو، دین کجاست؟ ما پشت دین باید بگردیم، در ترجمه قرآن حاضر شویم، پیام قرآن بشنویم، در حدیث پیغمبر در مجالس حدیث بشینیم که پیغمبر چی بیانات داره، چطور تشریح کرده، برای ما چه رقم عبادت کیفیتش بیان کرده. این کیفیت ما از پیغمبر باید یاد بگیریم. این تو نمیشه که از خود ثابت کنیم، این را نمیتونیم. از او خاطر در اینجا الله مزمت طایفه چی را تابعدارای عیسی علیه السلام بیان کرد که یا بدعت کشیدن خو رعایت هم نکردن. خو امروز راستی تا نبگه پیر صاحبای ما به نام دین دکانداری به خود جور کرده یا نکرده؟ مردم سوغات ها را برش میبره، دستایشان بوسه میکنه. او برادر اگر رضامندی الله است به این خاطر خو نمیشه که مردم خدمت تو را بکنه. تو باید خدمت با مردم بکنی، دین برش نشان بدی. از امو خاطر مکه سیدیایی که پر شده در جمعه ها، امو علامات چی را بگو فرقه های حق و باطله اونجا بیان کردیم. تو خو امی قدر بگو که من 20 سال در این مرکز آمدم، من 10 سال آمدم، من 30 سال آمدم، یک حدیث پیغمبر اینجا شنیدم برای ما گفته شد که به اینی پیغمبر اینی طور گفته، به اینی سیستم دم اینجا یک آیت قرآن برای ما ترجمه شد. تا که عجیب است، مرکز دین گفته میشه اما قرآن و حدیث وجود نداره. فقط خو بگو حکایات غلط دروغ خود ساخته برای ما بگو فلان ولی اینطور کرد، فلان ولی اینطور کرد، کدام سند، کدام دلیل تو بگو برای ما. مردم اغوا نکنی، این مردم حق داره، این مردم مظلوم است بیچاره، موقع برای تعلیم برش حاصل نشده. افغانستان خود در بدر، یک روز در کوه بود، یک روز در ده، کل زندگی ما در رفت آمد تیر شده. این مردم نیاز داره، این مردم ضرورت داره که برای ازیا قرآن خوانده شود، مجالس قرآن برشان جور شود، در خانه هایشان جور شود، در پالوی خانه هایشان که دسترسی به علم پیدا کنه. ما از همین خاطر تجارا را، همین مردمای مالدار که ملامت میکنم، به همین خاطر همین کسایی که رسوخ داره، نفوذ داره، همین چرا خدمت به دین نمیکنه که همین مردم ما علم حاصل کنه. مردم افغانستان جاهل است، صاحب نظرشان میخیزه، این مردم جاهل میکشه، مولایشان میخیزه، بگوی دانشمندشان میخیزه، دکتر و انجینرشان میخیزه، کلگی مردم جاهل است. خب شما جاهل ساختیشن، شما نمیخوای مردم ترقی کنه. و جناب تجاری کلان تو کلی راه ها را بند کردی، مردم کدام طرف بره؟ پشت اقتصادی خود کلی گپ در گرد خود تو دادی، موقف ساخته، نرخ در دست خودی تاس بالا میکنی پایین. تو نمیمونی مردم که کم پیشرفت کنه. تو منحصر کردی ادارات علم، بگذار که مردم علم بیاموزه، برش زمینه علم مساعد کنی. چرا که مردم باز آشنا میشه، هوشیار میشه نمیشه. امروز در بدر است. عوام ما در این مورد ملامت از یک طرف نمیکنم. چرا؟ بیچاره رنج دیده است، برش موقع اثر نشده. از یک طرف قابل ملامتی است. چرا؟ با وصفی که برش مهیاست. امیال دینامی گرد مسجد شاید این ترخانه های باشه که بسیار نزدیک باشه. چندین مراتب در اینجا ترجمه قرآن شده. خو الله یارا محروم ازی کرده، در اینجا نمیه. خو اگر بس پیش سوال بکنی که در چند مجلس فسق و فجور دعوت شده رفتی، بالکل برش میره. ولی پیش الله خو رفته نیست، الله خواست پیش سوال میکنه. فاتینا الذین آمنوا منهم، پس ما دادیم به او کسانی که واقعا مؤمنی واقعی بودن، ایمانی کامل داشتن، اجرهم پاداششانه، و کثیر منهم فاسقون، زیادتری مردم بازم فاسق بودن، از او حدودی که الله وضع کرده بود از او پای بیرون کردن. هر دینی که الله روان کرده بود یا از خود دین اختراع کردن، از خود کیفیت ها را جور کردن و چیرا زمان و مکان خاص کردن. اینی الله مذمتش بیان میکنه. کسایی که در احکام دین اینمی رقم تخصیصات شروع میکنه. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اتقوا الله، از الله تبارک و تعالی بترسی از الله تبارک و تعالی، از عذاب الله که فراگیریتان میشه اگر نعوذ بالله دوچار همچو حالاتی که به قوم عیسی علیه السلام پیش شده بود به شما پیش شود. و آمنو برسولی، عقیده و تصدیق کنی به پیغمبرش، از خود راه ها جور نکنی، از خود عبادت ها جور نکنی، نقشه ها جور نکنی. اگه ایمان به پیغمبر داری خو
تنها نقش پیغمبر در مورد عملتان پیاده کنید، دیگه خو نکشی شما. قرآن همینطور میگه یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اهل کتاب الله خطاب میکنه اتقوا الله، از الله بترسه. یک پیغمبر قبول داره دیگه ش نداره. و آمنو برسولی، ایمان بیاره با پیغمبری آخریش که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است. چی نتیجه میده؟ یؤتیکم کفلین من رحمتی، میدهد الله براتون کفلین دو حصه من رحمتی، از رحمتی خود. در یک حدیث میاد پیغمبر علیه السلام میگه، البته این منحصر در سه طایفه نیست، بسیار مردما در حدیثا برشان اجر دبل نوشته شده. یکی از همین سه طایفه که در حدیث میاد اجر دبل برای کسایی است که اهل کتاب باشه، بعد از آمدن پیغمبر جدید ایمان بیاره. چرا این اجر دبل میگیره؟ به خاطر که سر دو پیغمبر ایمان داره؟ نه، این منظور نیست. هر کس که دو عمل نیک انجام میده الله برش دو اجر میده. اینجا گپ دیگه است، گپ اجر دبل به خاطر میده که مدت عمر خود به حقانیت امود دین رفتار کرده. حالی که تو دین برش مزخرف اعلان میکنی، طبیعتی از این نمیپذیره. حالی بسیار سخت است. وقتی که چون که حق جو بود، حق طلب بود، با مجرد وضاحت دلایل دستی عمل سابق خدا میگه که غلط بود، حالی را میپذیره. اینی نفس خدا، غروری خدا، عزت خدا که به نظر خود تصور میکرد، او را کلش از زیری چی کرد؟ پایمان. از این خاطر یک عوامی ما امروز که عقیده توحید الله را میپذیره، بسیار بسیار مهم گپ است. این را یاد داشته باشه. چرا؟ پذیرفتن این عقیده معنای از این را داره که من سابق در راه درست نبودم. از این خاطر نفس برش میگه که بره هر چی که اسی قدر مردم که امی عقیده داره من در بالای سرش. لیکن بعضی حق پرست است، تعقل و تفکر داره، میگه بله سابق کسی بر قرآن برم نه ترجمه نکرده بود، سابق دلیل کس برم نگفته بود، اما طور من روان بودم، چیزی که مردم میکرد من میکردم. او دین خویی نیست که چیزی مردم میکنه من اموره بکنم. این دین است؟ این دین شده نمیتونه. دین اون نموسته که اصل و دلیل داشته باشه. اینی آدمی که میپذیره یقینا که الله برش اجر دبل میده. اهل کتاب که نبوت پیغمبر علیه السلام میپذیره و دین خدا اعلان میکنه که منسوخ است، این بسیار گپی مشکل است. از این خاطر الله برش دبل اجر میده. و یجعل لکم نورا، میگردان الله برای شما روشنی، تمشون بی، که شما راه می روید، بی توسط نور. اشاره میکنه از این پیش شما به کدام دینی که شما پابند بوده، او دین جوابگوی پاسخگوی نیازات مردم نبود، دلیل و سند نداشت. آل پیغمبری را عقیده کنه که دینی از این کامل سند و دلیل داره. چراغ در دستت است، دلیل قطعت است، هر طرف که حرکت میکنی برو، بس پیش کده برو. و یغفر لکم، بخشش میکنه الله براتان. بله سابقی کدام کمی کوتاهی بوده در دین سابقه، تو را پیروی به خاطر کرده بودی که دین حق است، نمیفهمیدی، حالی که فهمیدی او را برات معاف میکنه. عوام امروزی ما اگر امروز دین حق بفهمه و قبول کنه، دین سابقیش هم الله قبول میکنه. چرا؟ او را پیروی از نگاه حق بودن کرده بود یا از نگاه باطل بودن؟ از نگاه حق بودن کرده بود. الله او را ضایع نمیکنه. اگر نیک حق شناختی بازم نمیایی، دیگه عالی بگوی عذاب دبل برات نوشته میشه که تا عالی را اونجا و اینجا تو حق میبینی او نمیپذیری. والله غفور رحیم، الله مهربان ذات است، بسیار مهربان، میپذیره. وقتی که عقیده حق برات رسید حق میپذیری. رحیم رحم کننده است، به خاطر رحمش میگیره امو اعمال سابقیت هم الله برباد نمیکنه. لئلا یعلم، الله زاید است، لئلا یعلم، لیعلم، که بدانه اهل کتابی که ایمان ناورده، اهل الکتاب، اهل کتاب که بدانن اهل کتابی که ایمان ناورده. چی را بدانه؟ الله یقدرونه، که وا توانایی نداره علی شیء، به حاصل کردن کدام چیز، من فضل الله، از احسانات الله. کدام اهل کتابی که ایمان آورده الله و فواید ذکر کرد که یؤتیکم کفلین من رحمتی، دبل اجر برش میده. مردمایی که ایمان ناورده بدانن یکی کلی فایده ها و امتیازات ایده قدرت الله است. و ان الفضل بید الله، یقینا امی احسانات در اختیار الله است. یؤتیه من یشاء، میدهد به کسی که الله بخواه. و بدانن که همه فضل و احسان در اختیار الله است، هر کس نصیب نمیشه. والله ذو الفضل العظیم، یقینا الله تبارک و تعالی صاحب احسان بزرگ است. بعضی را بعد از واضح شدن دلایل حقانیت دین
اسلام و نبوت پیغمبر. الله بعضی را توفیق داد ایمان آورد، از او خاطر فایده های زیاد الله برش داد. و کسایی که ایمان نآوردن، عناد کردن، تکبر کردن، میگفتن نه ما دین جدید قبول نداریم، همون دین ما سابق است، حالی از الله کدام فایده را گرفته میتونه؟ نمیتونه. یقینشان ثابت شود. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.